عزیز، با سلام به شما. امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز یک شنبه است. بنده با یک حال و انرژی بیشتر و بهتر با شما هستم و ششم ماه مارس یا مارچ 2022 است. دو روز دیگه هشتم مارس روز جهانی زن رو به تمام بانوان، خانم‌ها، زنان جهان تبریک میگیم، به ویژه بانوان ایرانی و همزبانان افغانی و افغانستانی و تاجیک و چند تا کشور دیگه هستن که فارسی حرف میزنن، ولی فارسی همون با هم دیگه یک کم فرق میکنه. امروز 15 اسفند هست و 15 روز دیگه، 16 روز دیگه تقریبا عید میاد، سال 1401. و اگر از هر کدومش دو تا شماره بنویسی میشه 01 01 01. این در سال 2001 هم اتفاق افتاد. یادم این آقایی که ویالون میزنه کیه، اون رو استفاده کرد، یک آلبوم ساخت و من نمیدونم صدا ممکنه هماهنگ نباشه با تصویر. بذارید اینجا یک دهم ثانیه بهش به اصطلاح دیلی بدیم. این هم یه چیزاییه که خب طرف که بلده چرا درستش نمی کنه. 10 میلی، حالا شد 100 میلی سکند. یک بله. خب دوستانی که ما را از فیسبوک میبینید، همین 2-3 نفر، 10 نفر، 20 نفر، هرچی، لطف کنید بنویسید صدا و تصویر چگونه است، کجا، و اونایی هم که از مردم تیوی یوتیوب و اینها رو میبینن باز بگن. بعضی از دوستان هستن وقتی من برنامه شروع میکنم بعد میسن آقا نیستی، کجا هستی، میگن بابا یه بار اینا رو بنویسید دیگه. پارسا سوربی صفحه شخصی فیسبوک، مردم تیوی صفحه بیزینس فیسبوک، مردم تیوی دات کام صفحه وبسایت. و اما اینجا نوشتم چون رسد سال به آغاز بهار، باز آیم به خود و باز نشسته از کار. یادمه اون زمانی که قبل از اینکه بیام تو تلویزیون ایرانی و رادیوهای ایرانی پول خوبی می ساختم و اینها، فکر کردم چرا باید همه صبر کنیم 65 سال اون بشه. اون موقع 65 سال بازنشست می کردن، الان که 66 و 70 دارن فشارش میدن به 70، که وقتی بازنشست میشیم دیگه نه چشممون ببینه، نه گوشمون بشنوه، نه بتونیم راه بریم. آدم اول بره بازنشستگیشو استفاده، اگه وضعش خوبه خوب استفاده کنه دیگه، اگر هم وضعش خیلی خوب نیست میتونه بره یه مدت بازنشستگی رو استفاده کنه، بعد دوباره اگه احتیاج به پولاش بیاد سر کار. این بود که نوشتم چون رسد سال به سال 2000، باز آیم به خود و بازنشسته از کار، روم آنجا که کنم درد کسی درمانی، یا که شاید، یا تا که شاید بشوم جان به تن بی جانی. آقا آمدیم و خودمون رو انداختیم در این آتش بیهوده رادیو تلویزیون های ایرانی و 22 سال هست هم خودمون رو سر کار گذاشتیم هم شما رو سر کار گذاشتیم. خبر خیلی خوبی دارم برای مخالفین احمقی که دشمنی میکنن با من. آقا ما از 2 هفته دیگه برنامه نمیذاریم، حالا شما برو رضا پهلوی رو ببر موفق بشو، شما برو رجوی مرحوم رو پیدا کن موفق بشو، اگه ما دست انداز راه شما بودیم. نیست عزیز من، من دست انداز شما نیستم، دیگران دست انداز شما نیستن. شما و اون رهبرایی که انتخاب کردید یه مش آدمای عقب افتاده هستید و نشون دادید در 44 سال گذشته به هیچ جا نرسیدید. حالا ما دیگه داریم میریم. گفت از برد دامن کشان، رفتم این نامهربان، از من آزرده دل کی دگرگیری نشان. رفتم که رفتم. امروز یه دوستی نوشت نه آقا حیف، نرو، شما تجربه داری. گفتم آقا چرا تعارف میکنی، چرا به خودت دروغ میگی، چه تجربه ای ما داریم؟ کسی که امروز میاد این دوربینو تل اینو میگیره دستش میذاره اینجا، بستگی به جوکی که بگه، بستگی به برنامه که بگه، یه دفعه 10,000 نفر، 1,000 نفر، 1,000,000 نفر میبیننش. یه برنامه شیرازی ها درست کردن به نام قمپوز کارتون، خیلی قشنگه. یعنی من که
هر کسی شیرازی حرف میزد و اینا، فکر میکردم میشه ازش ایراد بگیره، از این برنامه نتونستم ایراد بگیره و دمشون گرم این همه مطلب رو از کجا میارن. در صورت همین اول برنامه این خبر خوش رو به شما دادم. ایشون میگه صدا کمه. چرا صدا کمه؟ نکنه که اوپن والیوم میکسر اینو میبریم بالا. به خدا این برنامه های قبلی انقدر ساده بود، شما باز میکردی میگفت میکروفون یا بلنگو، میگفتی میکروفون، یه چیز جلوش بود میکشیدی بالا، میگفت بلنگو یه چی بود. حالا میری نگاه کن بهتون نشون میدم، شاید خب شما بگی اینم خیلی مشکل نیست، ولی کار کردن باهاش، ببینید شما چند تا میکروفون و بلنگو گذاشته، آدم نمیدونه خب کدومشه. اقلا اینجا اون صدا رو نشون بده. میکروفون 5 بیا ما داریم اینو میگیم، حالا ببینیم دوباره میکروفون 5، اسپیکر هم که اونه، اینم که اینه. حالا یه وقت هم شما ها اذیت میکنی نابینیم این کیه، آقای جلیلی، شیرزاد جلیلی. آقا 4-5 تا پیغامتو گرفتم، ولی چون هم شیرزاد از سوئد میگه، هم آقای اکبری از آلمان میگه، اینا هم دوستای خوب ما هستن، خب دیگه ما نمیدونیم چی کار کنیم. آها این نوشته کامرا مایکروفون، ببخشید از شما عذر میخوام. مایکروفون حالا چی؟ 5 USB PNP sound device فلان. این بهتر شد یا نه؟ نمیدونم والا چه بکنیم. میکروفون اکسس دوباره اینجا میگه همه اکسس داشته باشن. ببینید چه وضعیه، نگاه کنید. آخه بابا من وقتی پروگرامای نمیخوام اونا رو بذار ما ورداریم. مثلا این کورتونا یک صدای زنی درست کرده ویندوز، و بله آقای بله دوستمون ببو هم میگه صدا کمه. والا دیگه نمیدونم چه کار کنم. ببین اینجا من دارم تنظیمات رو انجام میدم و ببینم که چی میشه. بیام نزدیکتر دیگه، نه چی کار کنیم، یه چیزی بذاریم زیر این، یک حتی یه منگنه. این منگنه سال هاست که دیگه ما استفاده نمی کنیم. حالا چی بهتر شد یا نه؟ چقدر ما فکر کردیم امروز تلویزیون مردم بد نیست، فیسبوک کمه. آها نمیدونم والا این چرا اینجوری کرده، میخوای یه خاموش روشنش کنم؟ خب برید تلویزیون مردم نگاه کنید دیگه، اذیتمون نکنید. ولی خب میدونم مشکله، وقت شما باید اینجا بنویسی برای که تلویزیون مردم رو میبینید، خودمون تنظیم میکنیم، فیسبوک رو ما از اینجا زرتی میزنیم. حالا من فیسبوک یه قطع وصلی هم میکنم، بذارید end live video، برمیگردیم برمیگردیم فیسبوکی ها. شاید اونم میکروفون 5 مال کامرا رو گرفته. خب دوباره میریم میگیم که صدا کمه، صدا کمه. چه زندگی راحتی داشتیم، چه جوری خودمونو با این تکنولوژی در انداختیم و همه چیزها رو مشکل سخت. ببینیم مثلا میگه سلکت میدیا، هیچ کدوم از این چیزها رو نمیفهمه، دوتا دوربین و اینا رو نمیفهمه، دوباره باید بیای بزنی ریترای. بعد اینجا میکروفون بوده قربان، میکروفون دوربین گرفته بوده دوباره. این OBS دوتاش هم مینیسه میکروفون 5. عجب میکروفون 5 دیفالت، میکروفون 5 یکی کامرا، کامرا میکروفون 801. بذارید اینم بهتون نشون بدم که ببینید واقعا چرا باید اینا این کار انجام بدن، این چه بلایی سر ما میارن. چرا یه میکروفون رو 3 جا 4 جا باید بنویسن؟ ببینید الان من اینجا اینه که به همون میکروفون اینا رو اجازه میده انتخاب کنیم. نگاه کنید یه میکروفون اینجاست، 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 در صورتی که من دوتا میکروفون گذاشتم. این ببین شاید اشکاله این بوده، کامرا میکروفون، من نمیخوام با میکروفون دوربین، با میکروفون معوام این شماره میده کامیونیکیشن میکروفون، این دفعه اینو بزنیم ببینیم چی میشه. حالا اگه دیگه خوب شد شد، نشدم دیگه ببخشید و بریم اونجا. چه 15 دقیقه گذشت و ما امروز میخواستیم که ساعت 3 با آقای فرزاد نیساری باشیم،
با ساعت 3:30 با آقای مهران نجات باشیم. فعلا که اینجا هستیم، حالا ببینیم که امیدوارم صدا بهتر شده باشه. من یه امتحان کوچولو اینجا انجام بدم ببینم روی مردم تیوی صدا چگونه است. اون وقتا این کارا رو خودمون میکردیم، یه گوشی تو گوشمون میذاشتیم امتحان میکردیم، وقتی صدا میمد بعد دیگه قطعش میکردیم. حالا بگیم 1 2 3 4 و ببینیم که صدا، نه اینجا بد نیست، خداش بیا اینجا، این اینجا بله اوکی. همه تون پیر شدید، گوشه ها لازم، سمعک احتیاج داره. سمعک چرا اینقدر گرون میفروشن؟ شما میدونید این عینک های زیبایی، عینک های شماره ای، اینا همش انحصارش مثل دایموند یا مثل الماس که دست یکی دو تا کمپانیه، اینا همه انحصارا رو خودشون برداشتن، پدر دنیا رو در آوردن. خب این همین، مثلا فیسبوک میای برنامه شروع کنی، میگی میخوای یه ایونت دیگه هم شروع کنی، نه آقا تو همین یکی خوب درست کن. چی بگم به خدا، من یه عمه داشتم خدا رحمتش کنه، این هر کی میگفت که یه بچه کمه دو تا بیار، میگه شما همین یکی رو خوب تربیت کن، بهتر از 100 تا بچه هست. گاهی وقتا میومد تو کوچه فوش میداد، میگه وای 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 اینا سرشونو میکنن زیر لاف، دوباره فردا یه بچه دیگه، دوباره فردا یه بچه دیگه. و راست هم میگفت، اینجوریه. خب و خیلی جالبه، همه مذهبا هم از شما میخوان که بچه درست کنین. خب کاکو ولش کن، من که از تلویزیون مردم نگاه میکنم. دمت گرم، از تلویزیون مردم نگاه کن اینجا چی بنویسی. اینا میگم این فیسبوک بستگی به تعداد آدمایی که امروز دارن برنامه پخش میکنن، مثل لوله آب شیراز، یادته چه مشکل آبی داشتیم؟ یکی که میخواست بره، اون وقتا که کسی تو سیفون نداشت تو توالتش، ولی میگفت هیچ که نره نمیدونم ظرف بشوره آب به باغچه بده که من میخوام برم حموم دوش بگیرم. یعنی ملت نمیدونم، فکر کنن زمان شاه همه چی گل و بلبل بود، فشار آب اینجور بود. بعدم که ملت یاد گرفته بودن، خدا از سر من و بهروز قاسم زاده بگذره، میرفتیم پمپ کار میذاشتیم توی بعضی از این آپارتمان های 3 طبقه 5 طبقه، اینا وقتی روشن میکردن آب خونه آقای اکبری میرفت، آب خونه نمیدونم دوستان دیگه میرفت. بگذاریم، برگردیم به این ببینیم اوضاع و احوال چگونه است. روز و تاریخ رو گفتم. و اما آقای خالصی بوشهری لطف کردن. آقای بوشهری، من امروز فهمیدم که شما 92 سالته و بهت تبریک میگم، به بچه های شما تبریک میگم و به این نظم و ترتیبی که دارید تبریک میگم. دوستانی که برنامه رو دنبال میکنن میدونم، من در برنامه قبلی گفتم که آقای خالصی لطف کرد و یک عکسی از به اصطلاح پدر رضا شاه و رضا شاه و اینها فرستاده، ولی من متاسفانه نمیتونم پیداش کنم. ایشون بلا فاصله بعد از برنامه فرستادن و بعدن یکی دو روز پیش هم لطف کردن یه نامه دیگه فرستادن که من واقعا تشکر میکنم از فرزندشون حسین آقا هم که زحمت میکشن و این رو به صورت عکس یا به صورت پیوست برای من میفرستن، تشکر میکنم. و اینو بخونیم با هم، کامرای دو، بعدم اون عکس مال پدر رضا شاه. چرا اینایی که دیکتاتورن معمولا گذشتهشون در ابهامه؟ پوتین، خود خمینی، رضا شاه، چرا افتخار نمی‌کنن که پدرشون کی بوده، کجا بوده، بیان اینو بگن توی برنامه‌ای، توی نوشته‌ای؟ میگه اکبری میگه آقا چرا این امای شیرازی همگی اخلاقشون مثل هم بود؟ آقای اکبری باور کن، من اگر اون موقع اندازه الان میفهمیدم حرفای این بنده خدا رو به قول معروف با طلا باید مینوشتیم. آقا هر چی میگفت درست میگفت. مثلا این مهمونی هایی که ما بچه های از این خونه میرفتیم اون خونه، این میگفت بچه با ننش، راست میگفت دیگه. خب اگه مادرامون بودن اذیت نمیکردیم، ما جمع میشدیم میرفتیم خونه پسرامون، از اونجا جمع میشدیم میرفتیم خونه پسرعممون، از اونا جمع میشدن اونا میمدن خونه ما، همش داشتیم عذاب عذاب اذیت. و این بیچاره، خب ما همسایه اینا بودیم، یعنی مستاجرشون بودیم، همسایه نمیشه، مستاجرشون بودیم. خب زجر میکشید از دست ماها، عذابای اینجوری، میگفتن از دیوار راست راست بالا میرن.
اوکی آقای سربی، با بهی و ارادت علی اکبر خالصی بوشهری، فرمودید چرا آغاز شکست است؟ من اینو متوجه نشدم، من گفتم آغاز شکست است. بله، میگن آقای سربی کتاب باز نکرده میگوید، آقای سربی با کتاب باز نکرده میگوید روغن ریخته خرج امامزاده شده. طبیعت عربی است یا غربی است؟ فارسی آن میشود ابرهام یا اپرهام. در رابطه با پیام آقای ابراهیم مرادی در خصوص بهی الله یا بهاءالله ببخشید، 80 سال پیش که من 12 ساله بودم، اینجا بود که من فهمیدم شما 92 سالتونه، بهتون تبریک میگم، امیدوارم 102 و 120 و اینها رو هم ببینید. پدرم گفت بهاءالله دو بار به بوشهر آمده، بار اول 13 ساله جوانی زیبا و خوش برخورد، در یکی از تجارتخانه های اقوامش مشغول فعالیت گردید. متاسفانه اسم تجارتخانه و هر دو تاریخ که به بوشهر وارد شده از بام فکری هم پرواز نموده. چقدر قشنگ، از بام فکری هم پرواز نموده. 21 ساله که بود 21 ساله بوده که از بوشهر به شیراز مراجعت کرده بدون اینکه درگیری با مردم داشته باشد. بار دوم از مکه به بوشهر وارد، مردی کامل با عمامه مشکی و شال سبز بر کمر پشت بام روبروی آفتاب می نشسته و لبش تکان می خورده. مردم عوام می گفتن آفتاب پرست است، اما مردم دانای بوشهر می گفتن شکر می کند. از آن تاریخ او را سید شکری می نامیدن. از مردم بوشهر مرکب قرمز می خواسته و آنهایی که اهل دریا بودن خساک، مساوی ماهی مرکب، اسم ماهی مرکب خساک، می گرفتن و مرکب قرمزش در شیشه می کردن و به بهاءالله می دادن. سؤالم این است، چرا بهاءالله با مرکب قرمز می نوشته؟ با دانایان بوشهر مرتب نشست داشته و از بوشهر به شیراز رفته است. سه نوع ماهی مرکب داریم که با مرکبش از خود دفاع می کند: آبی، قرمز و مشکی، ابرهام، اپرهام، یار و یاورت باشد. ارادتمند علی اکبر خالصی بوشهری، 3 مارس، 3 روز پیش. من ممنونم. بله آقای زمانیان، دوستانم گفتن از مردم تیوی دات کام ببینید. نمیدونم چرا فیسبوک اینجوری میکنه، ما یه بارم خاموش روشن کردیم، متاسفانه درست نشد. گویا مردم تیوی رو اگه نگاه کنید اونجا صدا خوبه، یا اینکه بعدن از یوتیوب. من از شما عذر میخوام. خب دوستان عزیز، این آقای خالصی لطف کرده بود اینو فرستاده بود، منم خوندم. یه دونه دیگه هست که باز از آقای خالصی هست و این عکس رضا شاه هست. ببینید که من یکم کوچولوش کنم که در صفحه بچرخه. پدر رضا شاه که چهره‌ای ناشناخته بود، ولی اون عکسه، اون رضا کرمانی که شاه رو ترور کرد در شابدالعظیم، اون نبوده که، الحمدلله همه زنجیر مینداختن گردن اینو. این کتابرم بعدن پایینش میخونم که مال چه صفحه‌ایه. میگن که بیگدار به آب نزنی، یکی دیگر از دختر خانم ها حرف او را تایید کرد، گفت بگذار خال لبت را ببوسد و او حاضر شد خالش. نمیدانم دختر خانم خوشحال شد یا غمگین، خودم هم نمیدانم. شما چه فکر میکنید؟ یک بازوق میگفت شما لب بر آن خال گذاشتید و مکیدید، سپس گفتن وای من مسلمانم، بگذار بوسه را سر جایش بگذارم. این امنیه سیاه چرده پدر رضا شاه است که از بادکوبه به ایران مهاجرت کرده و مدتها جزو عساکر قزاق بوده. میدونید که عربا هنوز هم به سرباز میگن عسکر، عساکر قزاق یعنی سرباز، و اما بعدها به دلیل اعتیاد به مواد، خب این که معتاد بوده. آقای رضا خان هم که ادعای سلطنت طلبها افتخارشون اینه که
وایساده تریاک میکشیده، نمیدونم چی بگم. آقای زمانیان اگه صدای منو میشنوید از مردم تیوی دات کام گویا صدا بهتره و از این بابت من از شما پوزش میخوام. و اما یه دوستی ما داشتیم اینجا به نام آقای اویسی، ایشون و همسرش هنوز هم هستن، این رستوران عمو رو دارن، عمو کباب، خیلی زحمت کشیدن و فرزنداشون به نوعی همه موفقن، یکی در راه کاسبی، یکی در راه وکالت، یکی در راه به اصطلاح پزشکی و اینها، و بعد از حدود یک نه 20 سال نمیشه، یه 7-8-10 سالی که بی خبر بودم از آقای پژمان اویسی، هفته پیش ما با هم تماس گرفتیم از طریق لینکدین و اونجا به من خبر داد که دکتر جراحی پلاستیک شده و در کیش ایران زندگی میکنه. خیلی خوشحال شدم. و دوستان این لینکدین، فیسبوک، اینها، خب مثلا دوست خودمون، دوست قدیمیمون سعید عکس ناصر ملک مطیعی رو گذاشته، هزاران عکس دیدید، عکس بچه‌ها رو میذارن، دوستون آقای اکبری عکسای قدیمیشو میذاره، ولی اصل این ماجرا اینه که شما اون عکس کوچولو یا عکس پورتفولیو، عکس پرونده خودتون رو بذارید. حالا نمیخواین وارد بشین، اون اصلا پاکش کن، اصلا نداره هیچ، ولی میبینم خیلی ها عکس بچه هاشون رو میذارن. این کار اشتباهیه، به این دلیل که اولا بچه شما ممکنه الان هیچی 10 سال دیگه 15 سال دیگه راضی نباشه این عکس پخش بشه. خیلی ها، حتی یه دوستی دید، قرار بود امروز باش مصاحبه کنم، عکس همشهری ما آقای نوید افکاری رو گذاشته. گفتم آقا شما 100 تا عکس نوید افکاری رو اون بالا بذار، ولی این پایین باید عکس خودت باشه. من نمیفهمم واقعا چرا ما ایرانی ها میخوایم با همه چیز بجنگیم، مخالفت کنیم. اگه یکی کلید ماشین بهمون داد گو آقا این ماشین سوارشو برو، میخوایم چرخاشو بکنیم بندازیم دور، 4 تا چرخ عرابه بزنیم بهش که اینجوری اینجوری میرفته. الان اینجوری کردم کمردر گرفتم، ولی آقا این قرصای استروید چیه؟ واقعا توی این استروید چیه که اینایی که میخوان بدنشون گنده بشه این ماهیچه ها رو میزنن؟ البته یادتون باشه استرویدی که به من و شما به صورت قرص میدن و مثل زهر مار هم تلخه. حالا یکی میگه آقا مگه تو زهر مار خوردی؟ مثل تریاک تلخه. بله من در عمرم یه دفعه، اون وقتا اینجوری نبود که بچه ها میرفتن مواد الکلی میخریدن، میرفتن از خونه این و اون تریاک برای باباشون، برای عموشون اینا میگرفتن. من یادم این عموم و یه چند نفر دیگه که جمع بودن، من و پسر یکی از اونا گفتن تریاکشون از بس کشیدن کمش اومد، گفتن برین شما تریاک بیانی. حالا ما کجا بودیم؟ نزدیک دانشسرای شیراز. بیا برو پشت بی بی دخترون با پای پیاده، عجب بی انصافایی بودن. مینشستن عرق میخوردن و تریاک میکشیدن و مزخرف میگفتن. ما بچه ها اگرم نمیرفتی که پسر خوبی نیستی، بچه خوبی نیستی، سرکش شدی، یاقی شدی. یادمه وقتی رفتیم این پسره وقتی این قلم تریاک آورد گفت که میخوای؟ گفتم که نه، چجوری میشه بکشیم؟ گفت نمیخواد بکشی، من همیشه برای بابام که میارم. اینجوری زد بهش از اول تا آخر. ما یه لب اینجوری که زبان کوچولو زدیم دیدیم ای، کلی فوشش دادم. اسمش هم شهاب بود، حالا دیگه فامیلیشو نمیگم. بله خلاصه میگه فخرآور که میگه رضا شاه دایی منه، چرا در دوران محمد رضا از این موقعیت ویژه استفاده نکرد تا در طول 37 سال سلطنت محمد رضا ساکت بوده؟ ببین آقا دور شاه انقدر این بر اونور بچه درست کرده بودن و هی ساکت میکردن و پول میدادن. حالا اگه این بدبخت ننه مرده واقعا هم رضا شاه داییش باشه یا دایی مامانش باشه، وقتی بره میگن آقا برو این انقدر داره این بر اونور طوله درست کرده که خبر نداره. اون وقتا هم که مثل الان نبود. من یه دوستی داشتم ایشون کانادا بود، آقا میگو من روز پدر از دست تلفن عاجزم. میگفتم چرا؟ میگو از این ور اون ور هی زنگ میزنن، هی میگن هپی فادرز دی، یکی از چینه، یکی از ژاپنه، یکی از هندوستانه. اینم یکی از مشکلات آزادیه که با هم دوست میشن، بچه دار میشن، اون میره به اون یکی نمیگه اصلا این بچه کیه فلان اینا تا الی آخر. و یکی دیگه از مشکلات دیکتاتوران، خود خاطرات
علم و اینا رو که بخونید میبینید که شاه این برونبر انقدر زنگ گرفته بوده و هر جا یه توله ای درست میشده برای که اونو ساکت کنن یه پولی میدادن. و حالا یه کسی، یه خانمی هم به من هی تماس میگیره با من مصاحبه کن. گفتم خانم این روزا آزمایش دی ان ای هست، حالا گیرم با شما مصاحبه کردیم، شما دختر گوگوش هستی شاه، خب میخوای چیکار کنی؟ میخوای گوگوش سو کنی؟ خب گوگوش که الان زنده است، برو سو کن. شاه هم که مرده، میخوای چیکار کنی؟ خلاصه بگذرین، خیلی به فخرآور گوش نده، عمر خود تلف نکن. دکتر پژمان اویسی هم به اون تبریک میگم، هم به خانوادهش. صفحه تلگرامش رو نشون بده، عمدن تلگرام رو نشون میدم برای دوستانی که از من میپرسن که شما چرا توی تلگرام نمیای، شما چرا توی چیز نمیای، اون یکی دیگه چیه، دیوونه خونه، کلاب هاوس نمیای. گفتم آقا من بسمه، حالا تازه همین یکی هم که فیسبوک و این صفحه مردم تیوی، اینم چون رسد سال به آغاز، چی نوشتم اینجا، وقتی میخواستم چون رسد سال به سال 2000 رو عوض کنم، حالا فهمیدم اینایی که شعر میگن، نگاه کنید تا میای روی یوتیوب، حالا دینگ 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 دینگ. خب من حالا میرم، این پژمان یه برنامه موزیکی گذاشته. قبل از اون دوستان نگاه کنید، 84394، ای بی انصافا، آخه این چه پروگراماییه که شما مردم رو اینجوری اسیر کردین؟ نگاه کنید، دلینگ دلینگ دلینگ، ببین 84000 خورده. بعد میگم آقا من نمیخوام این پیام ها رو، با وجودی که میگی نمیخوام بازم میاد. گفتم خب بهترین کار اینه که اصلا خاموشش کنم. صدا رو میشنفینه، دلینگ دلینگ، چی میگه؟ یکی میگه سلام، یکی میگه درک میکنم این سوالو، یکی میگه حالا نوبت من شده آواز بخونم. این اتاق پی او ای میوزیک کمپانی، من اینو نجوم میدم به عنوان تشکر، چون اونا از من دعوت کردن و اون روز رفتم دیدم آقا یه عده جوون بنده خدا که از همه جا به اصطلاح بهشون فشار میان، خب چرا نه بیان یه جایی بشینن. میشنفین این صدا رو، ببندم دلینگ دلینگشو. بله خلاصه این صفحه رو شما اگه خواستین برین عضو بشین. مثلا الان میگه 16 نفر هستن، 3 نفر دارن تلاش میکنن، ولی من دوستان به یه فکری فرو رفتم بعد که این اتاق چیز رو دیدم، تلگرام و اینا، و تصمیم گرفتم که حالا دیگه از رادیو تلویزیونای ایرانی برم کنار و برم بیرون. اینها ما رو بس آقا، هر تاج گلی به سر ما زدین، بس بده بده حال به دیگران. فکر کردم بیام یه سالن بزرگ باز کنم، هر کسی میخواد بیاد داخل، نه سنشو چک کنیم، نه گواهینامه‌شو چک کنیم، بعد هر کسی هم میخواد شروع کنه صحبت کردن، شروع کنه داد زدن، هر کی هم میخواد به اون یکی دیگه فوش بده، به اون تهمت بزنه. بعد یکم فکر کردم گفتم خب من اگه همچی جایی باز کنم همه میگن سوربی دیوونه شده. خب این که هست، فیسبوک و اینستاگرام و واتساپ و نمیدونم کلاب هاوس و اینا، مگر چیزی به غیر از این هست که آقای شاهین فاتحی که یه محققیه در حد خودش به وسق خودش مینویسه، قشنگ مینویسه، از نوشته‌هاش من سالها استفاده کردم، اصلا میبنده آقا قید فیسبوکو میزنه، میگه مرا به خیر تو امید نیست، شر مرسان. آقای اکبری بارها گفته آقا آدم میترسه از دست دیگران نظرشو بگه. خب شما ببینید، شما بلند شدی از ایران، چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب، یا اومدی بیرون یا در رفتی، یا به قول بعضیا تبعیدت کردن، خیلی ها از ایران تبعیدت کنن آلمان، عجب دنیایی ها. من تبعید کردن فرانکفورت، بعدم نمیخواستم حتی آلمان آمریکا بیام، میگفتن کی آقا میخواد بیاد آمریکا، دیوونه ای، غرب وحشی وحشی. دوستانی که چند مدت پیش که این آقای سر خانمش بریده بود، همه طرفدار چی شدین و به اسلام و فلان، همینجا پریروز عصر یه آقای خونین و مالین تو همین منطقه جورج میسون یونیورسیتی، باباش پروفسور بوده، باباش رو با چاقو کشته، بعدم خونین و مالین اومده تو خیابون، پلیس گرفتتش بردنش بیمارستان، از رو آدرس خونه و ایناش رفتن دیدن جنازه باباش اونجاست، و این اولینش نیست. این یک شنبه یا شنبه یه آقایی که با خانمش سر
سرپرستی، فکر کنم حضانت هم میگن، سر حضانت بچه ها مشکل داشته، میفهمه که این بچه ها امروز با شپران یا با مراقبشون رفتن کلیسا، میره تو کلیسا همین ستا رو میکشه، همون زن بیچاره رو میکشه، هم خودشو میکشه. آقا خانم درسته آخونده اومدن اصلا یه شبه ماها همه از آریایی شدیم، امت شدیم اینجوری، امروز آقای احمدیان نوشته بود از طرف پرسیدن از امام، از حضرت محمد کسی عاقل‌تر؟ گفت زرتشت. گفتن از علی کسی شجاع‌تر؟ گفت کوروش. من دیگه باقیش نخوندم. اینا مزخرفاتی که دلتون دارین خوش میکنید بهش. گفتم آقا بعد از 2500 سال شاهنشاهی شما آریایی بودی که یه شبه شدی حالا امت، حالا اگه شدی امت بعد از 43 سال چگونه میخوای بشی کوروش؟ چگونه میخوای بشی زرتشت؟ ولمون کنید، خودتونو اذیت نکنید، برید دنبال کار زندگیتون. اگه جایی هستید دارید استفاده میکنید از آزادیش، لذت ببرید، سعی کنید از این آزادی به نحو احسن استفاده کنید. میگم آقا تو فیسبوک من دیگه نظر نمیدم، چون اگه نظرت گفتی یکی میاد اصلا حقوقت هم میگه که چقدر داری از آخونده حقوق میگیری. میگم آخه کر خر مادر قوه، اگه من از آخوند حقوق میگیرم تا میدونی، خب این چه ماموریه، چه مزدوریه، چه جاسوسیه. و خدا رو شاهد میگیرم با وجود که به خدا اعتقاد ندارم، اگر اینا پول میدادن همه تون تو صف بودین، از شما گرفته، شما گرفته، شما گرفته. این فولادوند یادتونه میگو به تو هستم، به تو هستم، بعدم به همه دست میداد، آخرم پول همه رو خورد و بویا با یه خانم جوونی در رفته، رفته بلغارستان یا نمیدونم یکی از این کشورهای استان. اینجوری آقا. خب حالا بیایم سر اصل ماجرا، جنگ اوکراین و روسیه. اکبری یه چیز قشنگ نوشته بود، نوشته بود هیچ وقت بین زن شوهر و هیچ وقت بین پسر عموها دخالت نکنید. راست میگه دیگه، اوکراین و روسیه پسرعمو هستن، فلسطین و اسرائیل پسرعمو هستن. و حالا ببینیم سرنوشت این یه جنگ چی میشه. و نگاه میکنی میزنی این کانال یا نگاه نوشته یه کسی رو میگه که آقا این چجوریه همه با سه تا کت دارن میچرخن، این آقای رئیس جمهور یه تیشرتی پوشیده از این اتاق به اون اتاق میره، بعدم میگه خبرنگارا رو جمع کرده، بعد میگه در یه جایی که خیلی نامعلومه. اگه یه جایی نامعلوم و سریه که نمیان 300 تا خبرنگار رو جمع کنن، بعدم خودش صندلی برداره بذاره زیر پاش، به این یکی به اون یکی خیلی خوشبختم خوشبختم بشین، نمیخونه خیلی چیزا با هم. حالا بعد میای اون کانال میگن آقا این جنگ شده نعمت. کی میگفت جنگ نعمت است؟ خمینی میگفت. معلومه که برای اینا نعمته، معلومه که الان برای رئیس جمهور اوکراین این یه نعمتیه که توی دنیا جا باز کنه، حرفایی که میزنه شنونده داشته باشه. دیدید الان چند سال میخواسته جزو نیتو بشه یا جزو ناتو بشه، قبولش نکردن، الان دادن روش بررسی میکنن، پولایی که دارن میدن 10 میلیون ایبر 10 میلیون اوبر، بعد چقدر این دوستان ایرانی دلشون برای اینا میسوزه. بدبخت ایرانی افغانی میاد میره توی یونان، از اونجا با قایق سوار میشه، میخواد نمیدونم بره ایتالیا بره کجا، غرق میشن، جنازه میفته اونجا، یه روز عکسش میذاریم میگذاریم میره. اینا با این اتوبوسای شیک قشنگ میان، تازه وقتی هم میان لهستانیا بغلشون میکنن، نازشون میکنن، فری فود اینجا، ساندویچ اونجا، اسباب بازی اونجا، بعدم بهشون میگن تا هر وقت خواستیم بمونین. اسرائیل هم که این وسط دنبال شاهین به اشتباه گفته بود گوشت توپ دم گوشت، من فکر کنم این گوشت دم توپه، گوشت میذارن جلو توپ که وقتی میزنه به اون بخوره به شما نخوره. این اسرائیلیا چندین ساله که از روسیه و کشورهای دیگه یهودیای بیچاره رو فریب میدن، میگن بیان اونجا بهشت برینه، اینا رو میبرن این ستلمنتایی که درست میکنن، هی اینا رو تو اون سکنا میدن که هر موشکی چیزی میاد به اینا بخوره. خیلی هاشون گفتن آقا نخواستیم، اسبابشون جمع کردن برگشتن. ولی حالا اسرائیل اولا یه 10 روز 7 روزی 8 روزی ساکت بود، هیچی نمیگو، حالا اومده نه اینا بیان، اصلا بیان اسرائیل، اینا که یهودی هن. حالا از اون برم نگاه کنید چگونه کشوری که 43 میلیون جمعیت داره، فکر کنم یه
اگه اشتباه نکنم میگن 140 هزار تاش کلیمیه، اون وقت رئیس جمهورش یهودیه، کلیمیه. حالا این پوتین احمق چرا میگه این نئونازی هستن و اینها، اونم باید صبر کنیم و ببینیم. ولی یه خانمی که نماینده مجلس آمریکا بود، یه کاری کرد گندش بالا اومد، کار سکسی چیزی بود، رفت کنار، این اومد توضیح داد که آمریکا روسیه رو پوش داد که جنگ کنه. این حرفو کی زد؟ خامنه‌ای. میبینید؟ اینی که من میگم آقا اگر یه جایی هستی یه آخوندی وایستاده میگه بیرون داره بارون میاد، فوش نده بهش، بیا نگاه کن ببین بارون میاد، چترتو بردار برو. همه چیزها را اینا دروغ که نمیگن که، حالا گروه پدر آخوندا واقعا گروه پدرشون، اگه یه انقدر درستکاری انجام داده بودن، نه رضا شاه روحت شاد میشد، نه این رضا عقب افتاده چیز میشد. همین مجاهدینی بیچارم تو انتخابات شرکت میکردن، حالا اگه رئیس جمهور نشد، دیدید که ممکن بود بعد که بنی صدر میشد رئیس جمهور، اینم میکرد معاون خودش، یا اینم میکرد مامور مثلا کفن و دفن، وزارت کفن و دفن، چون این تخصصش شده 120 هزار تا کشته دادن، بعدم افتخار میکنه. بگذاریم. خب پسر سبا خواننده را هم با چاقو سلاخی کردن، هیچ صدایی از کسی در نیامد. آه زیا خواننده، آها، خودش هم نیامد حرف بزنه و خیلی عجیب بود. میدونید که اون پسر آقای ناصر انقطاع، نه اون تو تصادف، خود ناصر انقطاع را یه دفعه یه جایی زده بودن، اومد گفت جمهوری اسلامی و فلان، نه که بعد گفتن آقا تو این محله نمیدونم روزی 10 نفر زخمی میشن. آقا اینجا تو آمریکا برای 3 دلار یه دفعه این سرتو میبرن میذارن رو سینت، چون اون که نمیدونه 3 دلار داری، اون که میاد پشتت با چاقو با اسلحه، وقتی میزنتت کیفو برمیداره میبره، این 3 دلار تو جیبت بوده. یعنی اینجوریه، از این وحشی بازیه. اینجا آقا ما که به اینا توهین نمی کنیم، اینا به ما توهین کردن، گفتن حق وحوشت نمیدونم حق چی میگیریم، ما که به اینا توهین نمی کنیم. خود اینا فیلم داشتن یادتونه، غرب وحشی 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 هم چیزی، وایلد وایلد وست، یعنی وحشی وحشی فلان. خب سر بجان، قطار حامل اوکراینی ها را پلیس آلمان نرسیده به ایستگاه مرکزی راه آهن برلین نگه داشت و سیاه‌پوستان را پیاده کرد، برد اداره پلیس، بلوندها را بردن، ازشون پذیرایی کردن. آقا سیاه‌پوستی که توی اونجا داشته درس می‌خونده دانشگاهی، ایرانی بیچاره‌ای که از ایران، حالا به خاطر سربازی، به خاطر وضعیت هرچی، بلند شده رفته اونجا، گفته فعلا دانشجو باشم، هم اونجا عذرم موجه باشه، ببینم این آخوندها شاد رفتن سربازی پولی شد، ما هم دیگه نرفتیم فلان اینا. ایرانی سیاه‌پوست میاد لب مرز چیز لهستان، میگن پولن همون، اونجا که میرسه بهش میگن برو تو صف. آقا من تو صف بودم 12 ساعت تو صف بودم، رسیدم اینجا، نه برو تو صف. حالا اینا ببین، اینا حقوق بشری ها هستن ها، ولی خوب شد اینها اتفاق افتاد تا ببینیم که بابا اینا هم اون چیزی که میگن نیستن. و این رسم میشه که همه اون چیزی که نیستن به شما میگن ما میخوایم اون باشیم، فردا که انتخاب شدن ذاتشون رو به شما نشون میدن. حالا کی عوض میشه، کی درست میشه، من نمیدونم. در هر صورت من تصویر به این بزرگی دوست ندارم به این جلویی باشم، ولی میگم اصلا این ستینگ ما به هم خورده. ما از ویندو 10 که اومدیم ویندو 11، یه سری برنامه هامون با اون کار نکرد. حالا شاید به سلوم سلوات برگردیم، بریم با همون دوباره بگیم مرحمت فرموده ما را مس کنید، برگردیم بریم ویندو 10، چون ویندو 10 همه اینا کار میکرد، دوربینامون رو میتونستیم تنظیم کنیم، الان نمیذاره تنظیم کنیم، یا میگه 1280 به 720 که این ماجرای HD های دفینیشن فول HD نمیدونم SD استاندارد، این هم یک کوفتی شده افتاده به جون برنامه ها و برنامه گذارا. مجده که 0 یا 0 1 0 1 0 1، بنده دیگه راحت میشم از اینا، و اگرم خواستم برنامه بذارم قشنگ تلفن رو میگیرم دست، اینجوری اینستاگرام رو روشن میکنم، میگه لایو رو میزنی. ببین اینها، میای اینجا کجاست یه جاییش، اینا کرییت روم، بعدم میزنی لایو رو صحبت میکنی، ولمون کن آقا. خب بله دیدم این قطارها که میاد، حتی بلیتا رو بهشون میدن، میگه از این قطار بیبر سوار اون قطاره بشو که میره هر جا میخوای، بعد اصلا نه
ماجرای ویزای، نه اقامت پناهجویی. اصلا اینا مثل که ویزای توریستی دست، بابا ویزای توریستی هم از این مملکت میخوای بری مملکت یه دو سه ساعت تو اون ترانزیت و تو اون فرودگاه نگهت میدارن. خلاصه این مجموعه از پوتین گرفته خرابه تا بایدن خودمون. ولی یک فیلمی یه نفر درست کرد، نمیدونم اسمش چیه، اسمش تلفیشه. یه آقایی خیلی هم جدی میاد حرف میزنه، مثلا میگه که خودش نشون نمیده، عکس نشون میده، اشرف غنی اومده توی کاخ، بعد به بایدن میگه بابا این پسر جوونه نمیفهمه، اگه این میفهمید مثل من به دستور شما فوری دختر پسرمو میفرستادم این کشور اون کشور، پولا رو بار ماشین میزدم میمدم، این وایستاده اینجا فکر میکنه اگه کشته بشه دو سال دیگه مردم یادشون میمونه که این کی بوده و قهرمان بوده. از خودش سوال کن آقا اسم 4 تا قهرمان دنیا، اسم 2 تا قهرمان کشورتون رو بگو، قهرمان چیه؟ فراموش میشه میره، ولی اون کسی که تا زنده است پول لازم داره و این هم ماجرای پول. از طرفی یه خبری هم پخش شد که اشرف غنی برگشته به افغانستان ولی ادامه پیدا نکرده بود. میگم این ماجرای فیسبوک و اینها انقدر اخبار دروغ به خورد ما میدن که دیگه شما نه به چشمت، نه به گوشت، نه به دوستت، به هیچ کس باور نداری و میشه این زندگی که ما داریم. وقتا میگفتن یه خبری که میشنوی با یه جای دیگه تاییدش کن، با جای سوم تاکیدش کن، بعد عنوان کن. الان اینجوری نیست، شما 30 جا بری یه خبر دروغ همینجور چرخیده. یه دوستی یه چیزی نوشته بود خیلی قشنگ، نوشته بود بابا جون کاپی اند پیست نکنید، اونو شیر کنید. ولی بعضیا وقتی پست میکنن اون دکمه شیر یا سهیم شدن اون زیرش نیست که بشه شیر کنید. صحبت از شیر شد، همین الان این برنامه ها رو با دوستانتون شیر کنید. میگه که آی سربی یک دارم، همه میدانیم که شاه را آمریکا است. من نمیدونم این چیه، بک دارم، این چی نوشته آی سربی بک دارم. همه میدانیم که شاه را آمریکا از کار برکنار کرد و خمینی را آورد. چرا شاه اللهی ها چشم گوش بسته چاکر آمریکا هستند و جمهوری اسلامی او را شیطان بزرگ مینامند؟ بابو جان اگه خواستی من با شما در این مورد صحبت میکنم. به این صورت هم نیست که آمریکایی‌ها شاه رو برده باشن، خمینی رو آورده باشن. آمریکایی‌ها از زمان کندی به شاه فرصت دادن، با وجودی که اسلحه ازشون میخرید بهش گفتن این همه پولا رو نیار بده به ما اسلحه، یک کمی خرج مملکت خودت کن، یک کمی خرج آدما کن، یک کم آزادی بده. بعد دیدن این آدم بشه نیست، اصلا شعور نداره، به جایی که بره یاسوس و سنندج و اینها پیست اسکی بسازه، هی میره شمال، میره جنوب فرانسه اینو میخره، میره نمیدونم فلان جا اونو میخره. بعدم اینا دوست دارن که این دیکتاتورها پول مولاشون رو این ور اون ور بدن. الان شما ببین از پوتین دیگه باهوشتر و دیکتاتورتر که نداشتیم که، پولاش کجاست؟ اینا پولای اونم قفل کردن، یعنی مجبورشون هم میکنن پولا رو به اسم خودتون ننویسین، به نام این شرکت، به نام اون شرکت. اونم میگه عجب راه حلی به من نشون دادن. خیلی ساده برات بگم آقای بابو، زنی هم مرده نمیدونم، این یکی از دوستانی هم هست که تلویزیون مردم رو حمایت کرده، ازشون ممنونم. ببین مثل این میمونه، شما به من بگی که آقا این پولاتو تو بانک نذار، بذار توی کوزه‌ای، همون کاری که قبلا میکردن به نام گنج شناخته میشد، بذار توی کوزه‌ای بیار، من یک زمین خیلی بزرگ دارم اینجا بذار، ولی روی این کوزه ننویس سربی که اگه یکی اومد با بیل زد بفهمه. میگم بنویس چی؟ تو میگی بنویس ABC 1001، به اکبری میگی بنویس ABC 1002، به همونم روی کاغذی میدی که ABC 1001 مال توه، همین شماره حساب و بانک و صندوق ها و اینا از اینجا شروع شد، اوکی؟ ولی همون موقع که اینو میدیم با من میخندی، میگه این چه ساده است، مگه ما میذاریم دیگه تو دستت به بیل برسه، به این زمین برسه که بتونی بیای این گنج رو بکنی و این طلا و اینا رو برداری؟ بیلیونر طرف رفته، برید بزنید استیون کولبر با اولاگارچ میگن، اولاگارد هم میگن، اوکی، برید بزنید مصاحبهش رو ببینید. چند سال پیش اینا وقتی اون سوویت یونیون ریخت پایین،
یه مشتی علکی پولدار شدن. چجوری پولدار شدن؟ میرفت یه معدنی که بدبخت ورشکست شده بود، کارگرش شده بود، اینو میخرید به یه قیمت خیلی پایین. همه این چیزا هم که دولتی بوده دیگه، از جمهوری، از چیز کمونیست. میخرید به یه قیمت پایین. بعد سر صدای مردم در اومد، گفتن باید بفروشی. گفت که میفروشم. 10 میلیون فروخ. همچین که این فروخ، چون پشتش دیگه کاری نبود، سر ورشکست کرد. پولا رو ورشته، مثلا یه قایق درست کرده 600 میلیون دلار. بعد طرف بهش میگه درسته که یه قایق داری 600 میلیون دلار؟ میگه آره، ولی نمیدونم کجا هست. تیم بسکتبال میخرن. دوباره این پولا کجا میاد دوستان؟ قایق شما نمیتونی بری که از فلکه فرودگاه شیراز بخری، از نمیدونم آقای فلان جوشکار، از یک کشور بزرگ میخری، از یک شرکت درست حسابی میخری. هواپیما رو که شما نمیتونی بری نمیدونم از زرقون کارگاه آهنگری فلان بخری، از فلان بوئینگ و اینا میخری. پولا برمیگرده دوباره پیش اینا، یعنی شما رو دلخوش میکنن. اون احمق دیکتاتور هم، حالا چه اسمش شاه باشه چه آخوند باشه، سر قدرت نگه میدارن. اونم بیچاره است. اونم شما فکرش بکنید، میخوای یه لقمه خوراک بخوری، 10 نفر باید از این خوراکی بخورن تا شما مطمئن بشی که این مسموم نیست. این عکس سگ پوتین رو با این خانم مال آلمان دیدید؟ حالا تازه میگن که این سگه چیزای نوکلیه رو میتونه بو کنه. یه سگ سیاه گنده یه، و این زنی بیچاره از سگ میترسه. میگن اینو هر وقت یه مهمون میاد به یک طریقی از بغلش رد میکنن که این اگر نوکلیر، چون چیزای اتمی خیلی تو روسیه رسمه، همدیگه رو با این، اون چایی خورده بود دیدیم با دخترش بود، دوتاشون چیز شدن، یکیش مرد و یکیش نمیدونم جون سالم به در برد. این چه زندگیه که پوتین داره؟ هر وقت یکی میخواد بیاد بشه رئیس جمهور، همین آقایی که میگم اولیگارک، اینو میخواسته رئیس جمهور بشه. یه آدم قدش 7 فوته، 7 فوت یعنی 2 متر و 10 سانت، تیم بسکتبال داره، فلان داره اینا، ولی تنها زندگی میکنه. گفت تو یعنی نتونستی یک زنی پیدا کنی که؟ گفت چرا، پیدا میشه، اونا برای پول میخوان باهاش ازدواج کنن. در صورت اینم ماجرا اسباب بازی هایی که بچه های اوکراینی میدادن واسه من و شما رویایی است، مثلا قطارهای اسباب بازی برقی. به آقای عزیزانم اینجاست، درود. آقای عزیزان، از این دوستتون آقای جمشید شارمهد چه خبر؟ یه برنامه دیدم مجری ایرانیه، فکرم آقای تحلیلگر، به این دختر و پسر شارمر میگه بابا جون شما اون موقع مشغول بودید، برنامه باباتون رو نگاه نمی کردید، ولی حالا که باباتون تو زندانه، شما برید ببینید بابای شما چی میگفته به ایرانیا. یه نفر اگه تو همین آمریکا به بچه های آمریکایی این چیزها رو بگه، آیا دولت میذاره آزاد بگرده؟ بگه برید اینجوری اسلحه بخرید، اینجوری اسلحه درست کنید، اینجا حمله کنید، اونجا آتش بزنید. خلاصه کارمون خیلی خرابه. همین ماجرای نوید افکاری، خب من شیرازی ام، از چندین نفر تو شیراز پرسیدم، گفتن آقا اینجوری نیست، اگه اینجوری بود شیرازی ها که ساکت نمی شدن. یا اون پدر مادری که تو کانادا هستن، هر دو معلم هستن، من باشون مصاحبه کردم، 2 تا پسر با اسلحه میرن، فیلمش هست. خب شما هم میخوام بگین این فیلم هم مثل آقای نوریزاده که لاس میزد گفت این فیلم رو دروغی ساختن، بگین اون فیلم با اسلحه میره تو بازار طلا فروشی. خب اگه اینا رو اعدام نکنن که دیگه رعب و وحشت، بازار طلا فروشا بسته میشه. بازار طلا فروشا بسته بشه، اقتصاد ایران بسته میشه، دولت چی بسته میشه؟ اصلا رسیدیم به یه بنبست. اگه به بنبست نرسیده بودیم فکر میکنی سربی بل میکرد میرفت؟ این همه پول. آها، یه پیام براتون میخوام بذارم. امروز 2:54 دقیقه. این پیام خیلی جالبه. رجوی مریم، امیدوارم صداش بیاد، آقای هست به نام هوشنگ، بذارید ببینیم. خب آقا هوشنگ بیا حرف بزن. الو، سلام آقای سوربی، خواستم در مورد این برنامه آخرتون بگم که نه، این دیوونه از این دوستای این مرد که ونگیه، این نه، اون یکی دیگه آقای در رابطه با آقای مهدی مهران نژاد ایشون صحبت میکنه، اسمش هم گفته. حالا راستی و دروغ نمی... سلام علیکم، بسیار مخلصم، ارادتمندم، بنده هوشنگ هستم. خواستم بگم این آقایی که میارید کتابشون در مورد 6
چیه و اینها. نگاه کنید دوستان، ما اینقدر همت نداریم که یه نفر که میاد برگردیم اقلا اسمشو بنویسیم به کی میخوایم اعتراض کنیم. خب این آقایی که میاد در کتابش در راجب شیعه و اینها، آقای مهدی مهران نژاده، ولی اینو گوش کنید، این آقا هوشنگ گوش کن. ایشون آقای یه بار دیگه ببخش کتابشون بگم، این آقایی که میارید کتابشون در مورد شیعه و اینهاست، ایشون آقای سوربی شما برای چند دلار داری وطنتو میفروشی، داری مردمتو میفروشی، این درسته؟ شما این شماره حساب به ما بده، ما اون پول اونو بدیم، اینو شما نیاری. این یه موضوع. دومی که این آقای بهبهانی رو حمایت کن، این بند خدا داره جونش مایه میذاره، این آقای سعید رو حمایت کن، ما هم انشالله بیایم به قوت خدا بیایم جزء حمایت کننده های شما. قربان خدا. میگه سعید بهبهانی از جونش مایه میذاره، هم من هم شما دیدیم ایشون وقتی رفت سوئد از جونش مایه گذاشت، عکساش هست. میگه که شما برای چند دلار وطنتو میفروشید. من بارها گفتم آقا وقتی شما به یکی میگی وطن فروش، دیگه جای توهین نذاشتی. من میام میگم آقا من وطن فروشم، دنبال یه خر میگردم، ببخشید دنبال یه وطن خر میگردم. شما وطن خر هستی، بیا جلو دو تا سهم داشته باش، بیا سهم وطن من رو بخر. بعدم شما میگی یه حساب بده ما حمایت میکنیم، بعدم ما پول میدیم شما اینو نیا. شما اصلا منو نمیشناسی، شما برنامه منو ندیدی. آقای هوشنگ رادخو آمد اینجا برنامه بذاره، کسی که اینا با من گروهی دشمن بودن، اینا طرفداران یاران قار فولادوند بودن، گو آقا من بعد از 15 سال فهمیدم هیچ کس صادق تر از تو نیست، حالا میخوام برنامه بذارم، به من برنامه میدی؟ گفتم بله بیا صحبت کن. این که اومد صحبت کنه، همین آقای جمشید شارمهد، همون دیگران که یه دوتشون هم مردن تو این چند سال، اینا اومدن گفتن آقا این هر چی میده ما بهت دو برابر میدیم، برنامه اینه نذار. گفتم نه، این هر چی میده شما 50%شو بدین، شما برنامه خودتونو بذارید. آقا هوشنگ شما یا قلابی هستی یا دروغ میگی، یا نمیدونم کلمه دیگه چی استفاده کنم. آقا شما منطق سرت میشه؟ این تلویزیون مردم تیوی یا هزاران بیننده داره خیلی قویه، یا دو سه تا بیننده داره خیلی ضعیفه، کدومش؟ تو من بگو، هر چی تو گفتی من با اون منطق جلو میرم. خیلی ضعیفه؟ آقا سه نفر آدم ضعیف، سوربی و زمانیان و اکبری و جلیلش نمیدونم چی و آقای بابو نشستیم، شما چیکار ما داریم بدبختا؟ اینقدر بی عرضه هستیم، هممونم پیریم، برید به کارتون برسید. این جواب این که اگر بیننده نداره خیلی قویه. خب اگه خیلی قویه، اگه از اون برم باور داری که ما مأمور و مزدور هستیم و یک پول کلانی به ما میدن، این پول کلان به نظر شما چقدره؟ 100,000 دلار در ماه، 10,000 دلار در ماه؟ آقا من از شما ماهی 4,500 دلار میگیرم، روزی 9 ساعت 10 ساعت برنامه به شما میدم. ببین حالا شما دروغگو هستین. همون بهبهانی معتاد بیچاره رو که شما هی فکر کرد حالا میاد اونجا پول پارو میکنه، اگر زنش یه حقوق بازنشستگی نداشت احتمالا اگه خودش الان بازنشسته نبود باید میرفت تو سطل آشغال خوراک پیدا میکرد، چون این آدم کارکنی که نبوده. آخه آقا هوشنگ شما که تلفنم جواب نمیدی، که ساعت میخواستم زنگ بزنم ولی امروز چیزا خراب شد. بله 100,000 دلار. چی 100,000 دلار؟ این چه جور نوشتنیه عزیز من؟ آقای عزیزان شما که میدونی وقتی برنامه داریم بعد یه سری تأخیر داره. 100,000 دلار مثلا وکیلاش هم راجع به چیز داریم، میگی شادمه وکیلاش هم خانم دختره میگه که وکیلاش ما گفتن 250,000 دلار به ما بده، با وجودی که وکیل تسخیری هستن. خانم گروه پدر اون وکیل تسخیری، شما که فکر میکنی سلطنت طلبا بابای شما رئیسشون بوده، چرا یه پول جمع نمیکنید یه وکیل درست حسابی آلمانی بگیرید؟ مگه این بابای شما آلمانی نیست؟ شما ببین آلمانی بیشعوری که بلند میشه با این حالش، دیدید برنامه‌هاش قبل از این که بره ایران اینجوری بود. حالا چه شانسی آوردن این آخوندا که این برنامه‌ها رو هست، میگن آقا اینجوری بوده دیگه، والا اینم مینداختن گردن اون
میگفتن از روزی که اومد زندان این اینجوری رعشه‌ای شد و چی بهش میگن، پول جمع کنید دارید بیارید. یه آدمی تو این سن و سال دو تا بچهش اومدن آمریکا دارن درس میخونن، زندگی مرفعی داره، اینقدر هر روز پوز میده که من طبقه هشتم FBI این، طبقه ششم FBI این، و برای پول برای کار کامپیوتر بلند شه بره هند و دبی یا این ور و اون ور تا بگیرنش. آخه بابا جون مختون معیوبه، مغزتون سه کار میکنه. اگه مختون معیوبه مغزتون سه کار میکنه، چرا دیگران رو چیز میکنی؟ و آقا هوشنگ، شما در حضور همین یا دو سه نفر یا میلیون ها نفر، به شما من قول میدم برنامه های همین بهبانی عقب افتاده رو بیار اینجا نصف قیمتی که ما همیشه از سال 2006 تا حالا گفتیم به شما حساب میکنیم. شماها ببخشید اینو میگم، من همیشه میگم از کلمه انسانیت استفاده کنید به جای مرد بودن. شماها نه مرد نیستین و انسان نیستید، آدمای دروغگو و پس فطرتی هستید. حالا اگه خواستی یه وقت زنگ بزن با هم صحبت میکنی، ولی من دو بار زنگ زدم شما جواب نمیدی و احتمالاً یا جز و همین طرفدارای این معتاده هستین که دوباره اومده هزرزر میکنه، یا اینکه کلاً یه آدمی هستید که برای خودتون دارید میچرید. به شما نمیگم برای خودتون دارید زندگی میکنید، دارید میچرید، چون زندگی شما با چریدن هیچ تفاوتی نداره. خب بریم سراغ آقای مهران نژاد. دوستان عزیزی که فکر میکنید آقای مهران نژاد اون چیزایی رو که میگه دروغه، غلطه، من بارها با آقای مهران نژاد گفتم آقا فلانی گفته من میام پولشم میدم با ایشون صحبت کنم، گفت من به شرطی با یه نفر صحبت میکنم که اونم مثل شما کتاب رو خونده باشه و بیاد بگه آقا صفحه این شما اینو گفتی، من وقت صحبت میکنم، و الا به خاطر جلدش که نوشته ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران، من با اینا بحث و گفتگو ندارم. این کتاب اینجا باشه و بریم ما 27-8 تا went to voicemail. نه خب تلفن اگه از قبل قرار نداشته باشیم که نه، ولی اگه وایس گذاشته باشی الان من میگیرم ببینم چی میگه آقای عزیزان، ولی دو دقیقه از چیز گذشته، چی میگه از سه گذشته، من سه با آقای با آقای نیساری ساعت سه قرار دارم، ببخشید دوستان، ببخشید با آقای نیساری ساعت سه قرار دارم، با آقای مهدی مهران نژاد ساعت سه و نیم، چون گفتم ایشون همزمان با ما هست یکم دیرتر بشه اب نداره، رفتم دنبالش اینجا میگردم. به خدا دیگه آقا گیت شدیم، بی خود نیست، چون پیر شدی سربی از تلویزیون بیرون رو بذار جوون مبونا بیان. گفتمتون رولا زم میخواست تلویزیون ما رو بخره مجانی. اوکی، این آقای نیساری تماس بگیر. آقای نیساری درود بر شما، صدا من میاد؟ ممنونم، صدا میاد، تصویر ندارم عزیزم. تصویر ندارید؟ یک لحظه. اوکی، آها مثل که صدای ما هم اونجا، به به چه تصویری هم ماشون. اوکی شما لطف کن، آها بذاری من این صدا رو ببندم. دوستان عزیز، ما امروز شانس داریم که هم با آقای نیساری هستیم هم با آقای مهدی. رفت تصویرتون دوباره، چه کردی عزیزم؟ برش گردون. آها بکنه ایشون دستش آورد جلو دوربین یه کمی جا به جاش کنه، اینجوری شد، چون دیدم که تصویر قطع شد. خب دوباره زنگ میزنیم یه بار دیگه. آها خب خیلی هم خوب. بله عزیز، بله آقا، بری من اینو از اینجا آف کنم به قول دوستان عزیز افکت ده. آقای نساری خیلی خوش آمدی، این شما، این هم شنوندگان و بینندگان تلویزیون مردم، بگید ببینیم که آقا اون وقتا میگفتن چه خبر از ایران، چه خبر از دنیا، این ور داریم دو تا پسرمو فلسطین و اسرائیل با هم میجنگن، اون برم داریم دو تا پسر خاله و پسر عمه، هرچی
دارن با هم می جنگن. چیه دنیا، چه خبره و چه خواهد شد؟ و توی این ماجرا ایران هم اون پشت داره راجع به برجام صحبت میکنه. خیلی ها میگن برگ برندهی هم دستشه. نظر شما چیه؟ و هر مورد دیگهی که خودتون صلاح میدونید بفرمایید، با شما هستیم. سپاس از وقتی که به من دادید. درود بر شما و میهمانان گرامیتون. درود بر هم میهنانی که این برنامه رو نگاه میکنند. درود بر استادانی که به من درس زندگی و انسانیت آموختند. و مهمتر از همه درود بر فرزندان گرسنه و بی سر و پناه ایران که از راه دور دست و روی آنها را میبوسند. فرزاد نیساری هستم از ایل قشقایی، خدمتگزار ایران و ایرانی. خب اتفاقات بسیاری افتاده، من چند مورد رو امروز صحبت میکنم در بارش. اولین مسئله فرارسیدن 8 مارس، روز جهانی زن، رو به همه زنان دنیا به ویژه زنان هموطن خودم که در به اصطلاح ستم مضاعف و حتی بیشتر از اون قرار گرفتند تبریک میگم و امیدوارم روزی برابری کامل و بدون قید و شرط زن و مرد در دنیا و به ویژه در ایران برقرار بشه. و مسلماً اگر ما روزی قدرت رو به دست مردم ایران و قدرت مردمی به دست بگیریم، به این امید و آرزو حتما خواهیم رسید. دومین مسئله این است که در نظر داشته باشیم که در رابطه با مسئله زن به ویژه سیستم های اسلامی بسیار ستمگر هستند و متاسفانه سلطنت طلبه ها پشت سر اینها صف بستند. رهبریت این سلطنت طلبه ها حاج پسر رضا پارانی بارها اعلام کرده که در رابطه با زنکشی و به اصطلاح مسائلی که در ایران مردها بر زنها اجحاف می کنند، به ویژه در رابطه با قتل زنها، ایشون اعلام کرده که بهترین راه برخورد به این مسائل برخورد عرفی هست و منظور ایشون از عرفی همون برخورد اسلامی هست. بنابراین زنان ایران بایستی همواره به یاد داشته باشند که در صورتی که سلطنت طلبه ها و یا سیستم های مشابه اون بر ایران پای بگیرند که آخوندی را شغل محترمی می شمارند و برای اسلام ارزش قائل هستند، زن به هیچ وجه و در هیچ کجای ایران به اون آزادی و به اون شرف و انسانیتی که در خورش هست نخواهد رسید. دوم این هست که من نزدیک شدن نوروز باستانی را به همه هموطنانم به ویژه فارسی زبانان و به ویژه نزدیک به 400 تا 600 میلیون انسان در اطراف ایران کنونی که اون رو جشن میگیرند شاد باش میگم. برای آنها سالی همراه با پیروزی و همراه با تندرستی آرزومندم. چهارشنبه سوری هم نزدیک هست و علارغم اون بحثی که آقای سوری شما یکی دو هفته پیش در رابطه با مسئله چهارشنبه سوری کردید، لازم دیدم مسئله چهارشنبه سوری رو باز کنم. رسم چهارشنبه سوری و قاشق زنی بر این هست که با به صدا در آوردن قاشق در ظرف به اصطلاح مسی و یا چیزی که صدای نازک از خودش ایجاد بکنه، در حقیقت به مردگان خودشون که زیر خاک هستند این آوام و نوا رو میرسونند که ما که زنده هستیم به جشن شما، به سرور شادمانی و با آن چیزی که برای ما به جای گذاشتید ادامه میدیم و اون گذشته به اصطلاح مرده رو که در حقیقت همون زمستان و غیره باشه پشت سر میگذاریم و برای زندگی آینده و شکفتن یک دنیای نو به سوی آینده به پیش میریم. در حقیقت ریشه چهارشنبه سوری در این هست، نه به اصطلاح رفتن در خونه ها و گدایی کردن، اصلا مسئله همچین چیزی نیست. میرسم به این مسئله فعلی روسیه و اوکراین. همونجور که شما دیدید در چند روز گذشته در حقیقت جنگی صورت گرفته و کشور روسیه، یعنی در حقیقت دولت روسیه، به سرزمینی که به اصطلاح آزاد هست حمله برده به دلایل. در حقیقت این رو روشن کنم که نگاه روسیه بر این هست که ناتو میخواد نیروی خودش رو به مرزهای روسیه نزدیکتر کنه و این در به اصطلاح تداخل به اصطلاح میفته، در مخالفت میفته با سیاست روسیه و روسیه اعلام کرده که یک همچین حرکتی رو به هیچ وجه نمیپذیره و بایست یک فضای به اصطلاح
صلح‌آمیزی بین روسیه، مرزهای روسیه و مرزهای کشورهایی که جزء ناتو هستند باشیم. بنابراین 4-5 کشور من جمله فنلاند و استونیا و غیره اینها و اوکراین در حقیقت که عضو ناتو نیستند، اینها بایستی همینطور عضو ناتو نمونند که این به اصطلاح فضا بین روسیه و کشورهای عضو ناتو بمونه. اینجور به نظر میرسه. اما حقیقت امر این هست که پس از اینی که پوتین در روسیه به قدرت رسید، در همون یکی دو سال اول به قدرت رسیدنش درخواست کرد از ناتو که روسیه هم به ناتو بپیونده، برای اینکه به این جنگ سرد در حقیقت خاتمه بده و اون ارتباطی رو که لازم هست برقرار کنه که بهتر بتونن با هم دیگه خودشون و کشورهای ناتو بتونن دنیا رو بچاپن. اما متاسفانه یا خوشبختانه به هر صورتی که هست این ربطی به ما نداره، چون بحثی که من میخوام بکنم این است که این جنگ در حقیقت جنگ 1% هاست، یعنی جنگ کسانی هست که در روسیه اولیگارک های و حکمرانان به اصطلاح ثروتمندان قدرتمند روسیه هستند با دولت در پنهان آمریکا که همون 1% های آمریکا باشند و جنگ بر سر کنترل انرژی در دنیا هست. و این بحث شده در 200 سال گذشته در علم اقتصاد و سیاست که نیرویی که بتونه انرژی دنیا رو به اصطلاح تسخیر کنه، من نه تنها انرژی منظورم از دنیا کره زمین است، کره زمین رو تسخیر کنه، بلکه بتونه در فضای بیرون از کره زمین هم بتونه انرژی بیرون اون رو هم تحت کنترل خودش در بیاره، در حقیقت به حد اکثر تمدن به اصطلاح و کنترل دنیای کنونی دست یافته. و این درگیری هست و کشورهای عضو ناتو این سیاستشون هست، روسیه و اولیگارک‌های آنها اینا سیاستشون هست. و به همین دلیل علارغم اینکه روسیه پوتین درخواست کرد، فکر میکنم طرفای سالهای 2005 کمچین چیزی بود که بپیونده به ناتو، ناتو نپذیرفت این رو، در صورتی که عقل سلیم میگه آقا اگر کسی که در تا به حال در عرض 100 سال گذشته به ویژه در با دشمنی با کاپیتالیسم و سرمایه‌داری بوده و الان میخواد بیاد به تو بپیونده، با آغوش باز این رو بپذیر. اما ناتو و کشورهای به اصطلاح کشورهای غربی که در صدد کنترل انرژی دنیا هستند، حاضر به تقسیم این غنایم نیستند و جنگ خودشون رو دارن. روسیه هم بنابراین از منافع خودش دفاع میکنه و این وسط مردم اوکراین هستند که تلف میشن و مردم ایران هم به اساس همین مرابطات بین روسیه و فرانسه و انگلیس و آمریکا باز در عرض صدی سال گذشته در یک همچین ورطه‌ای اما در خاموشی و به اصطلاح با صدا خفه کن تحت کنترل به اصطلاح بودند و هستند در حال حاضر. بنابراین این مسئله جنگ اوکراین بر سر مسئله کنترل انرژی هست. اوکراین یک کشور بسیار ثروتمند است، علی‌رغم اینکه وقتی نگاه میکنید مردمش امکان داره که ثروتمند به نظر نرسند، ولی به لحاظ غنایمی که درش هست، منابعی که درش هست، یک کشور ثروتمند هست و میشه گفت در رابطه با تولیداتی که در اروپا میکنه جز 8 کشور به اصطلاح پیشرفته است در رابطه با میزان تولیداتی که داره. حالا از اینها که بگذاریم، شما نتیجه این درگیری بین روسیه و آمریکا رو و به اصطلاح ورود چین رو در رابطه با برجام در ایران هم میبینید. یعنی کار ایران به آن خفت و خاری کشیده، علارغم بر علیه اون چیزی که اینها اعلام میکنن که آقا این مسئله درگیری روسیه و درگیری بین آمریکا به نفع ایران شده، به هیچ وجه همچین چیزی نیست. در حقیقت روسیه و حتی چین در پشتیبانی از روسیه ترمز رو گذاشتن روی همون برجام خفتباری که همچون قراردادهای گذاشته ایران و ایرانی رو با خفت پای میز مذاکره آورده و مجبور میکنه که امضا کنه، به خاطر اینکه حکومت مرکزیش بر به اصطلاح مردمی نیست، مجبور تنگ به این خفت ها و این خاری ها بده که بتونه ادامه حکومت بده. اونها رو سر میز آوردن و شوروی اعلام کرده که در رابطه با مسئله اوکراین و درگیریش با آمریکا برجام رو با ایران هم پیش کشیده و از آمریکا خواسته که در رابطه با این مسائل بایستی تضمین بده که منافع روسیه در ایران
به هیچ وجه زیر علامت سوال نبایستی بره. چین هم انگشتش رو گذاشته روی همین مسئله و اعلام کرده که در رابطه با این مسئله اوکراینی بین روسیه و به اصطلاح غرب، چین هم باید مطمئن شه که هر موضعی که خواست میتونه با آزاد است که بگیره و ضمناً منافع چین در ایران به هیچ وجه نبایستی مورد تعرض آمریکا قرار بگیره. ببینید بدبختی ما ایرانی ها تا چه حد هست که این به اصطلاح جرسومه های کثیف، اون کسانی که به اصطلاح نمایندگی این آخوندها رو می کنن و ملت ما را به زیر سلطه اجنبی کشیدن و خودشون هم جزی از مستعمره چی های اجنبی هستن، پای میز مذاکره نشستن با این دولت ها و در حقیقت کاسه جدایی رو دست گرفتن و اون دولت ها دارن تصمیم می گیرن که با این احمق ها چگونه کار بکنن. دولت روسیه حتی اعلام کرده که در رابطه با همون به اصطلاح نیروگاه فزرتکیه، ببینید وقتی من میگم فزرتکیه بوشهر، همونجور که قبلا هم گفتم، من خودم در اروپا در حقیقت در به اصطلاح راه انداختن و ساخت و ساز نیروگاه ها شرکت کردم و یک چیزی نزدیک 7,000 تا 8,000 و اگر 3 سال آینده رو هم روش بگذاریم یک چیزی نزدیک به 10,000 مگاوات رو در حقیقت دست من در ساختن اینها شرکت داشتم. حالا حساب کنید که نیروگاه اتمی بوشهر 60 مگاوات تولید میکنه. از زمانی که من یک جوان 20 ساله بودم در این نیروگاه کار کردم، برادر من که مهندس الکترونیک است در این نیروگاه و از من 3 سال جوان‌تر است در این نیروگاه کار کرده، عموی من که از ما 10 سال به اصطلاح مسن‌تر بود و رشته فیزیک اتمی خوانده بود در آلمان، اون هم در این نیروگاه کار یک زمانی کار کرده و این نیروگاه هنوز نتونسته به پای خودش برسه. و همون جور هم که قبلا گفتم، امروزه در اروپا ما یک به اصطلاح نیروگاه 60 مگاواتی رو با 60 میلیون یورو راه میندازیم. اون وقت اینها در زمان شاه یک چیزی نزدیک 4 میلیارد خرج اون کرده بودن، یعنی 3.5 برابر اون خرجی که توی قرارداد امضا کرده بودن. شاه از توی اون کمیسیون می گرفت، به پای حاج پسر رضا پهلوی براش کمیسیون می نوشتن و این نیروگاه هنوز به پای خودش نرسیده که بتونه تولید 60 مگاواتی بکنه. بنابراین خفت و خاری مردم ایران رو ببینید به چه حدی رساندن که باعث کاسه گدایی دست بگیره. و در این جنگ جهانی بحث بر سر اوکراین به همین سادگی نیست، در حقیقت جنگ بر سر این هست که تضمین کنن منافع بهتر منافعی رو که در سالها از قبل ایران میخوردند و میبردند و این رو بین بزرگانی که اونجا نشستن که آمریکا باشه و غرب و به اصطلاح روسیه و چین تقسیم کنن و ما مردم ایران بایستی درگیر آخوندهای احمق و عقب افتادهی باشیم که نقششون سرکوب مردم ایران هست، نقششون سرکوب علم و دانش در ایران هست، نقششون این است که جوان ایرانی و دانشمند ایرانی از ایران فرار کنه و بره برای ارباب‌های اینها کار بکنه و ایران رو نتونه بسازه. یک برنامه رو نگاه می‌کردم در رابطه با یک همشهری خودمون که رفته بود فیلم تهیه کرده بود از عشایر اطراف استان فارس و این برنامه حدوداً 3 هفته بیشتر نبود. شما خودتون آی سوربی در آلمان زندگی کردید، شما در کشورهای اروپایی دیدن کردید، شما در آمریکا رفت آمد کردید، زندگی می‌کنید و دیدید اینها واقعا اون دهی رو که ما هنوز داریم پس از گذشت 150 سال به اصطلاح زیر مستعمره بودن، با اون همه منافع و اون همه منابع هنوز بچه های ما با پای پتی دارن میگردن و هنوز دهات ما آب ندارن، برق ندارن و امکانات ندارن و این مایه خفت سلطنت طلبه ها، مایه خفت آخوندهایی هست که بختکوار بر روی ایران به اصطلاح چنبره زدن و ما تا از زیر دست اینها بیرون نیاییم و ما تا در رابطه اینها رو نتونیم کنار بگذاریم، آش همین است و کاسم. در خدمتتون هستم اگه سوالی هست تا پاسخ بدم. ممنونم. در رابطه با ناتو، خب ناتو تو به اصطلاح اصلا پیدایشش برای این بود که جلوی روسیه وایسه. حالا ممکن بود مثلا شوروی که شد روسیه بگه خب دیگه احتیاج به این نیست، تعطیلش کنید، ولی نمیشه که بگی من میخوام بیام جزوش بشم. ولی دیدیم که اتفاقا ترامپ
که خیلی ها میگن مثل سگ دست پوتین بوده، اون خیلی به ناتو در افتاد، پولاشونو کم کرد، پولاشونو نداد و اون هی میگفت این اصلا وجودش بی خوده. و از طرفی اگه اشتباه نکنم میگن بعد از این که قرار بوده هیچ کس دیگه به اینها نپیوندن، 5 تا کشور دیگه از همین کوچول موچولها پیوستن و این بوده که روسیه رو عصبانی کرده. نظرتون درباره اونایی که فکر میکنن آمریکا با این کاراش اجازه داده، یعنی به روسیه چراغ سبز نشون داده، و الان شما مسئله انرژی رو که گفتید شاید باورتون نشه، دم پمپ بنزینای اینجا خبرنگاره میاد به مردم الان اینجا شده بالای 5، ولی توی کالیفرنیا بالای 7، احتمالاً به 10 هم میرسه هر گالون. میگه که شما حاضرید برای جنگیدن با روسیه بنزین گرونتر بخرین؟ طرف هم ناغافل میگه بله حاضرم. یکیشون نمیپرسه خب من این پول بیشتری که میدم تو جیب کی میره؟ تو جیب همون پوتین میره، تو جیب بایدن و پسرش و خانوادهش و اینا میره. این تفاوت کجا میره؟ اسلحه به کی میدن؟ اسلحه که اونا اونجا میگن اسلحه نداریم و موندن و این. نظرتون در این مورد چیه که آیا حرفی که اون زده منم بیام جزو ناتو درست بوده، یا اینکه چرا اینای دیگر رو راه دادین وقتی که قرارمون بوده ناتو به همین صورتی که هست باقی بمونه؟ خب ببینید، اونی که اعلام کرده که میخواد جزء ناتو بشه، در حقیقت بحثش این بوده که با هم بخوریم. اون 1% در آمریکا که کنترل انرژی دستش هست، راکفلرهای به اصطلاح آمریکا هستند، اونها میگن خیر، فقط ما و غرب میخواییم بخوریم و بنابراین منافعی که در ایران هست رو آقای روسیه نبایستی به تو بدیم، هرچی هم که در درون روسیه هست باید تحت کنترل ما در بیاد. برای اینکه این تئوری رو 200 سال پیش به اصطلاح همون جوری که به اصطلاح تئوری اقتصاد رو مارکس به اصطلاح آورد و تحولی درش ایجاد کرد، با آدم اسمیت و دیگران قبل از اون اومدن و یک صحبتهایی کردن و بعد مارکس اومد اونها رو باز کرد و در حقیقت رابطه بین تولید و به اصطلاح مصرف رو بیشتر باز کرد، به همون ترتیب هم در رابطه با انرژی، در رابطه با تمدن جهانی تئوری‌های پیش اومد و اون تئوری میگه هر کسی که کنترل جهانیه، منظورم از جهان کره زمین هست، تو بله اول کنترل رو در دست بگیره، در آینده هم کنترل به اصطلاح انرژی خارج از زمین رو به دست خواهد گرفت و اونها هستن که کنترل کننده زندگی آینده بشر خواهند بود. بنابراین آمریکا و غرب به خاطر امکانات و به اصطلاح نزدیکی‌هایی که دارن در این بازی شطرنج هیچ راهی به روسیه نخواهند داد. و علا همون جور که شما گفتید، علارغم شکست کمونیسم در روسیه، علارغم به اصطلاح فروپاشی شوروی و تبدیل شدن اونها به کشورهای گوناگون، اومدن و کشورهایی که نزدیکتر به قلب روسیه است که مسکو باشه به اصطلاح، اون کشورهای اطراف رو یک به یک دارن جلب میکنن و برای جلب این به اصطلاح ناچارن یک همچین مسائلی رو راه بندازن. حالا به ترتیبی شما درست این بازی شطرنج هست، سرباز رو میبره جلو، با رخ بازی میکنه، با اسب بازی میکنه، با برج بازی میکنه، شاه و وزیر رو تغییر میده که طرف رو واداره به حرکتی و اون حرکت رو که در این طرف به اصطلاح میاد جلو و انجام میده، خب حالا اون کسی که در این بازی به اصطلاح واردتر هست میبره. این مسئله از یک طرف هست، مسئله دیگری هم هست. ببینید تولید انرژی در آمریکا الان با یک مسئله بسیار مهمی درگیر شده. بسیاری از منابعی که آمریکایی‌ها میتونن از توش گاز و به اصطلاح سوخت فسیلی در بیارند، خرجش بالا رفته و اینها تنها در صورتی میتونن اینها رو استخراج کنند که قیمت به اصطلاح سوخت از یک حد معینی بالاتر بره. با آخرین رقمی که من داشتم در عرض به اصطلاح 18 ماه گذشته است، این رقمی که میگم امکان داره در حال حاضر یه خورده گرونتر شده باشه، معمولا سالی 5-7% این قیمت میره بالا، 18 ماه گذشته یک چیزی نزدیک 75 دلار بود. یعنی قیمت به اصطلاح به نفت بایستی از بشکه 75 دلار بالاتر بره، نه تنها بالاتر بره بلکه برای یک مدت طولانی مثلا 5-10 سال روی اون قیمت بمونه که آمریکایی‌ها
بتونن اون ذخایر رو که زیر زمین مونده و خرجی زیاد هست اونها رو بتونن استخراج کنن. بنابراین این اتفاقی که در حال حاضر در به اصطلاح اوکراین روسیه افتاده بسیار جالب هست، چون کسی که بنزین خر هست در داخل آمریکا نمیتونه بیاد اعتراض کنه به آقا نمی چرا قیمتش رفته بالا. جنگی که نیست، مسئله ای که نیست، ولی در حال حاضر آمریکا یعنی اون یک درصد بالا نشسته میتونه اعلام کنه که آقا به خاطر این جنگ سوخت از روسیه نیومده و ما به خاطر این سوختی که نیومده میتونیم سوخت خودمون رو استخراج کنیم و قیمت همینه که هست. این یک مسئله. مسئله دیگر این است که روسیه اعلام کرده که به هیچ وجه موافقت نخواهد کرد که این گاز ایران از طریق ترکیه یا از طریق دیگری به اروپا برسه. یعنی این رو هم روی میز برجام گذاشته. ببینید واقعا ما چقدر بدبختیم، چقدر بیچاره هستیم که رئیس جمهور ما که به رئیس جمهور یک مستعمره در حقیقت و یک نظام اجنبی نوکر، اینها نشستن و دستور بگیر همون قدرتی هستن که اعلام میکنه ایرانی حق فروش گاز از طریق ترکیه یا از طریق جای دیگر رو به طرف اروپا نداره و آمریکا و غرب باید بپذیره که از گاز و به اصطلاح نفت روسیه خرید بکنه. چقدر بدبختی هستیم. یعنی مسئله بسیار چند جانبه هست، مسئله بسیار چند بچی هست، ولی مهمتر از همه این هست، حالا که مسئله اینجوری هست بسیار مبرمتر هست که ما مردم ایران سرپای خودمون بیستیم و دست این سلطه‌گرها و دست این اجنبی‌ها رو از ایران کوتاه کنیم که بتونیم آزادانه با دنیا وارد معامله بشیم. اگر ما قدرت رو در ایران به دست بگیریم، اگر مردم ایران بتونن اهمیت کنن و این رژیم رو کنار بگذارند، بنابراین اون وقت هست که ما میتونیم با دنیا آزادانه برخورد کنیم. ولی این بایستی زمانی میتونه صورت بگیره که مردم ایران با همدیت، همون جور که مردم اوکراین فرار نکردن، بگذاریم از زن و بچه هایی که رفتن بیرون و ایرادی در این نیست که اونا رفتن بیرون، ولی جوانها و مردها اونجا موندن و در مقابل روسیه به اصطلاح تا به دندان مسلح اونها ایستادن و مقاومت میکنن و مقاومت هم خواهند کرد. بسیار ممنونم از شما. دوستان اینجا نوشتن که مسئله تسلط مطلق بر کل جهان است، یعنی از این ور همه باور دارن این باید دو قطبی باشه که الان سه قطبی داره میشه با چین، ولی همه اینها هر کدومشون به نوع خود میخوان تسلط کامل داشته باشن. در رابطه با رئیس جمهور ایران یه دوستی نوشته بود از روزی که این رئیسی در کاخ کرملین نماز خوند روسیه هم به هم ریخت، و یکی دیگه نوشته بود که این کاخی که به اصطلاح چی میگن مصادره شده بوده توسط کمونیستا از اون چیز سلطنتی و حکومت قبلی چیز نماز خوندن نداره. خب آقا خیلی ممنون از شما، امیدوارم در برنامه آینده شما رو بیشتر داشته باشیم. دوستان اگه سوالی دارید من آدرس، من نمیفهمم چرا آدرس فیسبوک شما وقتی کاپی میکنیم مثل ما رو ما نیست، یه مش شماره میاد بعد از اسمتون. من در اصولت اینجا نوشتم facebook.com/فرزاد نیساری، چون مطمئنم اگه کسی بیاد توی فیسبوک اسم شما رو بزنه میبینه صفحتونه، ولی نمیدونم چرا مال آمریکا من مردم تیوی اسمش میاد پشت چیز سوربی اسمش میاد، ولی مال شما شماره میاد بعد از بسیار. علت داره، من این رو توضیح کوتاه میدم. بفهم. ببینید همون جور که میدونید بارها فیسبوک خیلی ها رو بستن و یا زدن، یعنی در حقیقت تمام تلاش هایی که اینا کردن رفته. این سیستم امنیتی است که من کار گذاشتم روی این فیسبوک و بنابراین کپی کردن و زدنش بسیار مشکل هست، یعنی خیلی کار میبره. هر کسی که سعی کنه فیسبوک من رو بزنه در حقیقت یک تغییری در این شماره ایجاد میکنه و اون خودش نمیتونه از دوباره برگرده و اون شماره رو کپی کنه، یعنی همچین سیستمی هست. بنابراین ولی اگر بزنید فرزاد نیساری من رو پیدا میکنه. بله بسیار ممنونم از شما، بهترین ها رو برای شما آرزو میکنم، به امید دیدار شما در برنامه های آینده و همچنین. مرسی. سپاس. درود. خیلی ممنون که با ما بودید. دوستان آقای فرزاد نیساری رو داشتیم توی فیسبوک، اسم ایشون رو که خیلی هم ساده است، قابل اشتباه هم نیست، بنویسید فرزاد نیساری. دوستمون ببو نوشته بود که به دوستتون بگو، نمیدونم حالا منظور
از دوست ما همه دوستمونه، ما الحمدلله دشمن نداریم. خب گفتیم که آقای سوری ما اینیم، به این دوست بگویید بروند و تاریخ جنگ‌های صلیبی را بخوانند تا بدانند اروپا تا چه حد زیر سیطره کلیسا بوده و الان هم علارغم این همه پیشرفت صنعتی ببینید تا چه اندازه مذهبی که چه عرض کنم خرافاتی هستن. آقا طرف می اومد تو تلویزیون میگفت که خدا بهش گفته شما باید به جورج بوش رأی بدید، و جورج بوش هم که هر روز صبح که میخواست بیاد سر کار از دفترش توی کاخ سفید باید میرفت اون چپل یا به اصطلاح یک کلیسای کوچولو درست میکنن، محرابی هرچی که اسمش میبری، میرفت اونجا با خدا صحبت میکرد. این قبلیش هم که اون آقای ریگان 40 سال 40 چند سال پیش، اونم خانمش با ستاره شناسا و فالگیرا و رمالا و اینا صحبت میکرد. خیلی فکر نکنید اینا از من و شما جلوتر هستن. بریم سراغ آقای مهران نژاد و سوالایی که مونده. این آقا هوشنگ هم اگر اسم ایشون رو یاد بگیره و بیاد بگه که چه اشکالی داره، آیا شما سنی هستین که ایشون از شیعه صحبت کرده، یا کلن همینجوری دلت میخواسته یه حرفی بزنی. ولی در گفتگویی که با آقای مهران نژاد داشتم، ایشون گفت که اگر به اصطلاح کسی کتاب رو نخونده باشه من بحثی باهاش ندارم. خیلی ممنون آقای مهران نژاد، خیلی خوشحالم که با شما هستیم. تصویرم امروز خیلی عالیه، اون روز من یک کلمه گفتم نور زیاده، ایشون با من تماس گرفت گفت من متوجه شدم اون نور چرا اینجوریه و درستش کردن. خب ما چند تا سوال کردیم، رسیدیم به سوال 14 که راجع به تشیع بود و همین دوست هوشنگ خان هم مثل که از اونجا اعتراض کرده بود و زنگ زده بود. البته من گفتم اینا فقط حرافه، حرف عمل هم توش نیست. و خیلی جالبه آقای مهران نژاد میگه اصلا اینا رو چیز نکن، چون برنامه سطح برنامه رو میاره پایین و وقت من و شما رو میگیره. ولی وقتی داشتیم راجع به شیعه و تشیع در فرهنگ ایرانی صحبت میکردیم، برمیگردم اون سوال میخونم ولی اون رو نمیخواد پاسخ بدین، چون تو برنامه قبلی گفتین چون سوال بعدی پیرو اونه. اینطور که شما میگویید تشیع در فرهنگ ایرانی ریشه عمیق دارد. حالا این دوباره میگردیم به همون یه سوالی که پس منشأ و ریشه این عرب ستیزی و اسلام ستیزی و شیعه ستیزی در برخی ایرانیان از چیست و از کجاست؟ حالا دنبالش اینه. خب شاه هم که خیلی شیعه بود، حتی قانون اساسی ما هم که میگه حتی شاه هم باید شیعه باشه، دین مشهد میرفت، کارهای دیگه انجام میداد، پس چرا علیه اون انقلاب شد؟ اگر دوست داشته باشید یکم راجع به این و این سوال که مربوط به فصل دهمه، چرا ریشه های انقلاب ایران را در شیعه بودن مردم ایران می دانید؟ یعنی گروه های سیاسی دیگه به اصطلاح وجود نداشتن یا فعالیت نداشتن؟ بفرمایید. سلام عرض می کنم خدمت حضرت عالی و دوستان بینندگان، شنوندگان و مخاطبان محترم برنامه‌تون، خیلی ممنون. بله چشم، عرض می کنم خدمتتون. شاه در ظاهر شیعه بود. ببینید در مورد دین اصلا یه بحث جداگانه ایه. من حتی یکی دو تا فصل در این مورد تو کتابم داشتم، هرچی فکر کردم دیدم نه اصلا ربط نداره، دین چیز دیگریست، عبادت به جز خدمت خلق نیست، به تسبیح و سجاده و دلق نیست، اصلا دین این چیزایی که ما میبینیم نیست. وقتی من صحبت میکنم که تشیع فرهنگمونه، یعنی آداب و رسوم فرهنگی ماست، وقتی محرم میشه بریم سینه زنی میکنیم، این آداب و رسوم معنیش این نیست که وقتی که من میرم سینه میزنم، زنجیر میزنم، متدینم، با خدا نزدیکم، با اونی که نمیکنه به خدا نزدیک، اصلا اینا نیست. این اصلا کاملا یه بحث جداگانه‌ایه و خیلی متاسفم که مردم نمیتونن این مطلب رو درک بکنن. اگر درستشو بخوای، من خودم آقای استوربی حضرت عالی رو اتفاقا یک آدم متدینی به جا میارم. چرا؟ به خاطر اینکه دین رو من اینجوری میبینم که صداقت، راستی، مروت، درستی، شجاعت و یک رنگ بودن با مردم، همون که دارم دین اینه.
اگر کسی اینا رو داشت، من به اون میگم دیندار، من به اون میگم شیعه. شیعه یعنی چی؟ ما در تاریخ آمریکا یه شخصیتی داریم به نام پاتریک هنری در دوران انقلاب آمریکا، که هر کی در آمریکا، بچهای شما هم درس خوندن اینجا، بچه منم همینطور، اینا تاریخ آمریکایی که خوندن حتما با این شخصیت پاتریک هنری برخورد داشتن و یک جمله خیلی معروفش رو در تاریخ آمریکا شنیدن، خوندن، میدونن. خیلی هم معروف، جمله خیلی ساده ایه: Give me liberty or give me death. خلاص فرمودید؟ بله. این همونه که امام حسین میگه الموت فی عز خیر من حیات فی ذل. مرگ با عزت شرف داره به زندگی با ذلت. این دینه. وقتی من میگم تشیع یعنی این، وقتی میگم شاه اسماعیل صفوی ایران نوین رو بنیان گذاری کرد بر اساس تشیع، یعنی اینکه قزلباشان تا آخرین قطره خونشون مبارزه کردن، جنگ کردن که این ایران رو حفظ بکنن. و این ایران رو ما از اون زمان داریم، قبل از اون واقعا ایران تیکه پاره شده بود، ایرانی وجود نداشت. اینو بارها عرض کردم خدمتتون. حالا وقتی که شما میفرمایید که شاه هم شیعه بود، شاه هم مکه میرفت، مشهد میرفت، فلان، این دین ساختگی و ظاهری و خرافیه و نه واقعا ارزش فضیلتی نداره به هیچ وجه. کمان که مثلا فرض کنید حافظ میگه واعظان که این جلوه در محراب و منبر میکنن، چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنن، چون به خلوت میروند گویا که پنچر میکنن. و همین جوراست. نه، اینها دین نیست. من اتفاقا به صراحت از یکی از روحانیون پرسیدم که آقا فلسفه داشتن ریش در دین، حرفمو قطع کرد، گفت نه آقا، دین مسلمان باید ریش داشته باشه، پیغمبر ریش داشته، امام ها ریش داشته. گفتم اتفاقا به همین دلیل آدم باید ریششو بزنه. وحشت کرد، تعجب کرد، گفت چطور؟ گفتم به خاطر که شمرم ریش داشته، معاویم یزیدم ریش داشته. ببینید وقتی دید کوتاه باشه، کوتاه نظری باشه، همین به سجاده و دلق و تسبیح و اینا میبینن دین رو. اصلا اینا نیست. همون که عرض کردم، شجاعت، صداقت، مروت. من خودم البته قابل نیستم که بگم شجاع و فلان، نه به هیچ، من هیچ کدوم اینا نیستم، گردنم از مو بایستره. ولی وقتی دیدم که ملت ایران یک انقلابی کرد که در تاریخ بی نظیره، اصلا به جای بحث نداره، تمام مورخین گفتن، کتاب فراهونه که گفتن از انقلاب کبیر فرانسه، این رو هم بارها گفتم، از انقلاب بلشویکی یه سر و گردن بالاتره. ما ایرانی ها به این انقلاب باید خیلی افتخار بکنیم که بعد از 151 سال، چرا میگم 151 سال؟ به خاطر اینکه قرارداد ترکمانچای در سال 1828 نوشته شد، انقلاب اسلامی ایران در سال 1979 پیروز شد. 151 سال ما استقلال کامل نداشتیم و بعد از 151 سال به استقلال کامل رسیدیم. حالا بعد از انقلاب خرابی ها و اینا بحث دیگری است که من نه وارد شدم نه الان میخوام بشم، ولی تأکیدم بر اینه که وقتی میگیرم این ماشین تبلیغات افتاده به جون مردم، بیچاره شون کرده، گمراهشون کرده، هر کی هرچی میرسه یه چیزایی میگه. ما زمانی که الان 5-6 سال دیگه کار نمی کنم، بازنشست شدم، وقتی کار می کردم سافت‌ویر می نوشتیم، یه اصطلاحی داشتیم گایگو، GIGO، معذرت می خوام، garbage in garbage out. بله. یعنی اطلاعاتی که میدی به سیستم گاربیج، از اون برم خود گاربیج میده بیرون. وقتی که ما اطلاعات دریافتیمون غلط باشه، نادرست باشه، بدیهیه که نتیجه گیری هامون، عرضم با حضورتون که تجزیه تحلیل ما همه غلط در میاد. اومدم گفتم بنشین این مطالعاتی که کردی بیشتر مطالعه بکن، واقعا حقیقت انقلاب و این ماشین تبلیغات رو بردار بنویس. حالا کتابی نوشتم، شما میفرمایید یه نفر تلفن کرده میگه که من میخوام با این مبارزه کنم، مناظره کنم، مشاجره کنم. نه، ما با کسی دعوا نداریم. اگر کسی میخواد اطلاعاتی کسب بکنه بخونه، نهایتا بگه آقا من خوندم قبول ندارم، دعوایی نداریم. ولی من خودم فکر میکنم صادقانه، دلسوزانه و بی‌طرفانه برداشتم چیزا. خیلی ها رو من دیدم
همین رو مثلا شما فرمودید که یه آقایی که گفته بود در کالیفرنیا کتک خورده، گفته من جمهوری اسلامی مرد بوده، اسم نمیبرم، شما میدونید چی رو دارم میگم. همین آقا بوده چقدر دروغ میگه به مردم. دیگران دکتر فلان دکتر فلان مرتب دارن دروغ میگن و مشتریاشون هم نشستن 10,000 تا 50,000 تا اتاق فکر نمیدونم اتاق کتککاری اتاق فلان چرت و پرت دارن برای هم میگن. اتفاقا همین دروغ گفتن اینا باعث قوی شدن اونا میشه، چون یعنی مردم اینا رو که باور میکنن اونا رو یه سری آدم ضعیف و چیز میدونن و دنبال به اصطلاح یه راه حل درست حسابی نمیگردن، فکر میکنن با تمام حرفای بله. تمام بله. حرفای منم همینه، اول باید خودمون رو بشناسیم، هویت خودمون رو ببینیم چی بوده، انقلاب ما چی بوده، چرا انقلاب کردیم، آیا واقعا ما انقلاب کردیم یا این دروغی که میگن که نه آقا این آخوندها رو آمریکا آورد، آخوندها رو اجانب آوردن، به هیچ وجه حرف درست نیست. ما باید به این انقلاب خودمون افتخار کنیم، به هویت خودمون افتخار بکنیم. بله قبل از اسلام مسلمان نبودیم، ولی بعد از اسلام مسلمان شدیم و مسلمان هستیم و به اسلاممون افتخار بکنیم، به تشیعمون هم افتخار کنیم. دعوا نداره که. خب آقای مهران نژاد، آقای اکبری که همشهری ما هم هستن نوشتن که لطفاً از آقای مهران نژاد بپرسید آیا عزاداری ماه محرم همان دنبال روی سوگ سیاوش نیست یا سیاوش هم میگن بعضیا. هیچ ایرادی نداره، اگرم باشه خیلی هم خوب هست. یعنی به عبارت دیگر ما داریم هویت خودمون رو و آداب و رسوم خودمون رو به این ترتیب حفظ میکنیم، هیچ اشکال نداره. بله خب حالا سوالای خودمون رو برگردیم بگیم که چون بعضیا اینجوری فکر میکنن، آیا شما فکر کنید که تشیع هیچ عیبی نداره و هیچ صدمه هم به مملکت نزده؟ پیرو به این سوال، آیا شما در کتابتون انتقادی هم به تشیع کرده اید؟ چرا صدمه که زده، خیلی هم زده و اگر مواظب نام مثل همه چیز شما ملاحظه فرمایید یه چاقو یک وسیله مفیدیه تو آشپزخونه، شما چیز میکنی ازش استفاده میکنی، هزار تا کار میکنی، ولی اگر درست استفاده نکنی دستت هم میتونی ببری. بله صدمه هم زده، مثلا فرض بفرمایید و تو برنامه قبلیتون عرض کردم خدمتتون که پیدایش سید علی محمد باب که یک فتنه بزرگی الان 167 ساله در ایران در دنیا درست کرده، خب این همون صدمه ای که خود شیعه میزنه و اگر ما واظب نباشیم این صدمات رو امثالش رو زده و خواهد زد. چرا این چیزا هست؟ یا مثلا همین الان یکی از دوستان و اقوام من در ایران مرتب برای من کلیپ و این چیزا میفرسته، نق میزنه، قر میزنه، بد میگه، فلان میگه. خوب که سرصداشو کرده گفتم خب حالا چجوری میشه این مشکل رو رفع کرد؟ با هیچی، خیلی ساده است، باید 40 روز چله بگیریم، امام زمان میاد کارا رو درست میکنه. خب این صدمه همین تشیعه، همین تشیعی که شاه اسماعیل صفوی در سایه اون ایران نوین رو بنیان گذاری کرد، همین تشیع باعث شد که شاه سلطان حسین بیاد آش نذر بکنه که فتنه افغان مثلا رفع بشه. بله بله اینا هست، خودمون باید مواظب باشیم، ببینیم از دارایی هامون از سرمایه هامون حسن استفاده بکنیم، معایب رو رفع بکنیم، نه اینکه صورت مسئله رو حذف بکنیم. چرا عیب داریم، حسن هم داریم، خیلیش هم داریم. و اما این که پرسیدید که انتقاد کردید، بله من و من خیلی خوشحالم که وزارت ارشاد ایرادم نگرفت. اتفاقا صفحه 415 نوشتم امروز رهبران تشیع در ایران در برابر آن جماعت اسلام ستیز و این جماعت ایران ستیز مسئولیتی خطیر دارند. آنان باید از ایران، فرهنگ ایران تشیع در برابر حملات، خطرات، خرافات، اتهامات و هر گونه ضربه احتمالی دیگر حفاظت و حراست نموده تا بتوانند از آن به عنوان بهترین وسیله برای خدمت به ایران و ایرانی و اسلام و بشریت استفاده بکنند. من حتی متوقف هم نمیشم که فقط ایران، من تنها ایران، البته که ایران در درجه اول، ولی تمام جهان و
بالاخره خواهی نخواهی ما به بقیه جهان به هم مرتبط هستیم، مربوطیم. نمیشه فقط ایران خوشبخت باشه، افغانستان بدبخت باشه، عراق بغل، نه، باید همون دست هم دیگه رو بگیریم. بنابراین باید از این وسایل و امکاناتی که داریم حسن استفاده رو بکنیم. و چرا انتقاد هم کردم و خیلی هم خوشحالم که وزارت ارشاد ایرادم نگرفت. بسیار ممنونم. اولا اینکه آیا کوروش اولین پادشاه ایران بوده؟ چون فکر کنم قبل از اونم پادشاه داشتیم، ولی سوالو اینجوری شروع کنیم. کوروش اولین پادشاه ایران است. چرا شما به جای اینکه او را در اول کتاب بیاورید در فصل آخر آوردید؟ امروز من متوجه شدم که همه ما خوندیم و یاد گرفتیم جورج واشنگتن اولین رئیس جمهور آمریکا است، در صورتی که نه، قبل از اون چند سال چندین رئیس جمهور دیگه بودن، یک سال یک سال، تا این که قانون اساسی آمریکا قبول شده و نوشته شده و باید بگیم که جورج واشنگتن اولین رئیس جمهور قانون اساسی آمریکاست. حالا شما راجع به کوروش برای ما بگید که اگه ایشون اولین پادشاه است، چرا شما در آخرین فصل رو بهش برنه؟ چون کتاب من کتاب تاریخ نیست، کتاب باستانشناسی هم نیست که من بخوام از اول تاریخ شروع کنم. کتابی که من نوشتم به طور اخص در مورد ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران نوشتم و این ماشین تبلیغات رو من مطرح کردم. خوب که تمام صحبت هامی که کردم، اومدن اسلام به ایران و تشیع در ایران، صفویه و غیره، همه‌ای که گفتم اومدم تا به انقلاب که رسیدم، خوب این صحبت رو کردم. اون وقت گفتم خب حالا ما اینجا کوروش اولین پادشاهمونه که ایران رو به وجود آورد. چه البته شما درست می‌گید، قبل از کوروش ما مادها داشتیم، دیگران رو داشتیم، با وحشتره بوده و الاخر کوروش، بله درسته، بنیان گذاره. اما ما الان با دو تا کوروش روبرو هستیم. یکی کوروش ایرانی که اتفاقا من این صحبت رو کردم تو اون فصل آخر، و یک کوروش صهیونیست. شما اگر دقت بفرمایید الان ما مثلا چیزایی میبینیم مثل باشگاه کوروش، خانه کوروش، انجمن کوروش، آموزشگاه کوروش، سازمان کوروش، روز کوروش، سکه کوروش. این کوروش، کوروش ایرانی نیست آقای سوربی. تقویم رو یادتون رفت، تقویم کوروش، خیلی چیزا. بله بله بله، اتفاقا مؤیر ازری که آخرین سفیر و اولین سفیر اصفهانی ایرانی، مؤیر ازری منتها صهیونیست و رفت اسرائیل، از طریق اسرائیل هم اومد در ایران، در 15 سالی هم با تمام سران ایران، سیاستمدارا، رهبرا، نظامیا، فرهنگیا، دانشجوها، استادای همه اینا رو تشویق میکرد، میبرد اسرائیل، اونجا بعضیاشون تعلیمات میدیدن و میمدن اینا. اون یه جمله من اینجا نوشتم خیلی جالبه تو کتابش، میگه که از رسالت شاه، همین شاهنشاه آریامهر رو میگه، از رسالت شاه به عنوان خلیفه صدیق کوروش و جامعه شاه پرست و میهندوست یاد میکنن. این کوروش، کوروش صهیونیسته. نه به هیچ وجه، خیلی ما باید مواظب باشیم و نذاریم این مشکل بزرگ پیش بیاد. و این اساسی که درست کردن عربا، اومدن کتابا اون سوزن، من مسائلی که تاکید میکنم به این ترتیب، عربا اومدن کتابای ما رو سوزوندن، به زور مسلمان رو کردن، این همون دسترسیه که صهیونیستا درست کردن که عربو به جون عجم بندازن، شیعه و سنی رو به هم بزنن، ترک و فارس رو به هم بندازن، آب و گلالود بکنن و ماهی بگیرن. و اساس اینم هم همونه که تفرقه بنداز و حکومت کن، divide and conquer یا divide and rule، فلسفه انگلیسا. بسیار ممنونم. من الان عکس کتابتون رو نشون میدم که ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران. شما تو در عنوان کتابتون با تأکید بر کلمه انقلاب اسلامی و نه جمهوری اسلامی خواستید این دو پدیده رو جدا کنید و تفکیک کنید؟ بله بله بله، کاملا درسته.
من به قضیه اینطوری نگاه میکنم که شخص من یادگار پدرم هستم، یعنی همون راه، همون مسیر، همون زندگی، ولی مثل پدرم نیستم، خیلی چیزام تفاوت داره. فرزند من به همین ترتیب یه مسیری شروع شده و جهت دیگه پیدا میکنه، نسل‌های بعدی، جهت‌های بعدی، خیلی تفاوت میکنه. انقلاب اگر خاطرتون باشه که تاریخ یادشه، تقریبا همه ایران، وقتی میگم تقریبا یعنی 99-98 خورده درصد آری گفتن. خب این ملت موافق انقلاب بود. این انقلاب رو من به صورت یه اتوبوس یا یه قطاری نگاه میکنم که چند صد نفر سوارش شدن، همه موافقشن، همه موافق این مسیر هستن، ای دو سه تایی، چهار پنج تایی بیرون وایستادن. منتها همینطور که این داره حرکت میکنه، به هر ایستگاهی که میرسه یه عده‌ای میگن نه این مسیر رو نمیخوام برم، چهار پنج نفر پیاده میشن. هی دونه دونه هر ایستگاهی که میرسه یه تعدادی پیاده میشن، به خاطر اینکه میبینن این اون نیست که من میخواستم. بله درسته، و من قبلا هم عرض کردم خدمتون که هنوز فرصت نکردم که کارنامه جمهوری اسلامی رو مطالعه بکنم و کتاب بنویسم، اون کتاب دیگری است. فعلا من تمرکزم روی خود انقلاب و ماشین تبلیغاتی که علیه اون بسیج شده و 43 سال بمباردمان تبلیغات علیه این انقلاب غرور آفرین ایرانی میکنه. بسیار ممنون. شما در رابطه با تبلیغات میگید، عنوان کتابتون باز همین ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران، اگه امکان داره دو سه تا مثال در این زمینه برای این تبلیغات برای ما بزنید. مثال یکیش این که قبلا هم باز عرض کردم خدمتون، اون پروژه ماهان بود که اسرائیلیا دادن به ساواک که توی مردم پخش بکنید که عکس امام روی کره ماه افتاده. من همون اول بدون اینکه اطلاعی داشته باشم، آگاهی داشته باشم، کاملا برای مشخص بود که این تبلیغات برای تحقیر ما، تضعیف ما و توهین کردن به ما. ولی خب دشمنای انقلاب جست و خیز میکردن و خوشحالی میکردن، این رو مستمسک قرار میدادن و مرتب میگفتن. همین آقایی که فرمودی تو برنامه‌تون که در کالیفرنیا سر کلاشو بسته بود و میگفتش که من جمهوری اسلامی کتک زدن، حرف مفت. ایشون با این که به اصطلاح مطالعاتی هم داشت، به اصطلاح کتابهایی هم نوشته، ولی خب مغرضانه سنار نمیارزه، این کتاب ها و این نویسنده ها و این تحلیلگر ها و این مورخین اینا، آقای سوربی واقعا از ما سنار نمیارزه کارشون، به خاطر که صداقت ندارن، انصاف ندارن، مروت معرفت ندارن، شهامت هم ندارن. همین آقا تو تلفن به من میگو که ضبط که نمیشه، میگفتم نه، جایی که پخش نمیشه میگفتم نه، میگفت من از دست این شاه اللهی های اینجا دلم خونه، در رابطه با همین که شاه حتی دیپلم نگرفته بود و چیزهای دیگه پشت پرده و اینها، ولی هم بهایی ها هم از دست شاه اللهی ها اینا نداشتن شهامته و به دلیل اینکه میخوان چند دلاری در روز در بیارن چیز میکنن. اتفاقا الان من و شما نباید با اطمینان بگیم اینو جمهوری اسلامی نزده، ولی از طرفی هم میتونیم بگیم که یکی دیگه هم بود که اصلا اون کور شد، اون میگفتن طلبکارا اومدن دنبالش. بله معذرت میخوام، من اون رو به عنوان یه مثال میذارم. بله بله. گفتم اگر اون مثال رو نمیپذیرید، حتما این مثالی رو که میگم عکس امام رو کره ما، اون رو دیگه باید بپذیرید، به خاطر که اون پروژه ماهان بود، اسرائیل درست کرده بود، اما این شخص با اطمینان میگفتش که اینجوریه، این مردمی که عکس به اصطلاح خمینی رو به کره ماه دیدن. خب دروغه. حالا دروغ بر دو قسم است، دروغ آگاهانه، دروغ ناآگاهانه، هر دوش رو من ایراد میدونم. اگر ناآگاهی حق نداری حرف بزنی، باید بری مطالعه کنی، دقت بکنی، حقیقت رو پیدا بکنی و حقیقت رو بیاری بگی. من با شهامت، با قاطعیت پشت کلمه به کلمه صحبتهای کتابم هستم. بسیار ممنونم. شما یکی از این گروه ها رو گفتید صهیونیست ها هستن، به نظر شما چه گروه های دیگه ای و چرا اینها پشتیبان تبلیغات منفی علیه ایران هستن؟
100% بهایی هم هستن، بحث نداره. اما در مورد مثال دیگه که خواستید، میخواستم اون سخنرانی امام خمینی رو که چه مزخرفاتی میگن که آی گفت من میام آب و برق رو مجانی میکنم ولی نمیدونم فلان کرد، اصلا اینجور نیست. اگر بخواید در مورد اونم توضیح بدم. بفرمایید. سخنرانی امام خمینی 12 بهمن در بهشت زهرا، اون سخنرانی بوده که در بعد ورودشون کردن، هیچ صحبتی از آب و برق مجانی نبوده. اینو دقت بفرمایید، شنوندگان بینندگان محترم هم دقت بفرمایید. آب و برق مجانی صحبتش در تاریخ 8 اسفند، اینم روزنامه کیهان، نمیدونم پیدا هست یا نه، میبینید شما؟ بله 8 اسفند و سخنگوی دولت آقای عباس امیر انتظام گفته بود که برای کم درآمدها آب و برق مجانی می شود. این چه بود؟ 8 اسفند. حالا امام خمینی رفته قم، در قم 12 اسفند، اونجا برای اینکه مردم گمراه نشن و برای اینکه به دولت هم بگه وعده سر خرمن به مردم ندید، اونجا سخنرانی میکنه، مردم رو مخاطب قرار میده، میگه ما علاوه بر این که میخوایم، جملهش من اینجا نوشتم میخونم، علاوه بر این که میخوایم زندگی مادی شما مرفه بشود، زندگی معنوی شما را میخواهیم مرفه بکنیم. شما به معنویات احتیاج دارید، معنویات ما را بردند اینها، دلخوش نباشید که تنها مسکن میسازیم، آب و برق را برای طبقه مستمر مجانی میکنیم، اتوبوس را برای طبقه مستمر مجانی میکنیم، دلخوش به این مقدار نباشی. معنویاتشون ملاحظه فرمایید، ایشون داره نقل قول میکنه که اونهایی که اینو گفتن، مردم شما به این خانه را، این صحبت هم امروز هم اعتبار داره ها. بله. ما نباید قانع باشیم اگر دولت چیزی به ما میده، نمیدونم فلان، مال خودمون خیلی بیشتر از اینا باید. البته الان به خاطر فشارهای 43 سال فشاری که آمریکا بیخ حلق ما گذاشته، من نمیدونم چقدر وقت داریم آقای سوربی، میخواستم چند دقیقه می دیگه هستیم بفرمایید. بله چند دقیقه دیگه هستیم بفرمایید. چند دقیقه دیگه بذارید این چند دقیقه دیگه رو، چند دقیقه یعنی چند دقیقه؟ میخوایم 5 دقیقه دیگه باشیم با شما. 5 دقیقه بسیار خوب. 5 دقیقه رو میخوام برات شعر بخونم. بله. که حسن ختام برنامه‌تون باشه. این روزنامه واشنگتن پست، نشونت میدم، تاریخ 16 فوریه 2006. بله. خانم کاندلیسا رایس. میشناسمش. بله. رایس asks for $75 million to increase pressure on Iran. این همین پولی بود که ایرانیان خیلی هول شدن، از جمله آقای ضیا بنده رو استخدام کرد به عنوان فیلمبردار، بریم همه دنبال این پول بودن. نه آقای سوربی، اون شعری که برات گفتم بوی کباب اومده 2003 بود. نه 2006. اجازه بدید، من که تنها یه جا نبودم که، 2006 هم رفتم. ای کاش شما از اون اطلاع داشتید، اون وقت برای اونم یه شعری می سرودید. حالا. بنده استخدام شدم که برم آقای ضیا در این چیز بگید پرس، نشنال پرس کلاب. بله. میخواد بیاد با رضا پهلوی صحبت کنه، رضا پهلوی هم اومد صحبت کرد. دوستان بنویسید توی گوگل سوربی فاصله رضا پهلوی، اونجاست که من از رضا پهلوی سوال کردم که خب شما میگید رأی و رأی گیری و فلان، اینا که با رأی اومدن، ضمناً اگر شما نمیگی من رئیس جمهورم، نمیگی من پادشاه هستم، اگه مردم گفتن شما بیا بشو پیش نماز، شما میشی پیش نماز؟ اگه گفتن بیا چون این میدونی طرفداراشو سر کار گذاشته، به خاطر این حرفمون ما $600 اون روزم از دست دادیم. آقای ضیا البته الان مریضه، ما حلالش کردیم، ولی $600 ایشون به بنده بدهکاره. بفرمایید. به هر جهت اون مقاله‌ای که نوشته توی واشنگتن پست، من اینجا فارسیشو نوشتم، روزنامه واشنگتن پست در تاریخ 27 بهمن 1384 مقاله نوشت تحت عنوان کاندولیسا رایس وزیر امور خارجه آمریکا تقاضای 75 میلیون دلار به منظور بیشتر کردن فشار روی ایران را میکند. اونایی که میگن که نه این آخوندان اوکر آمریکا و فلان، اینا گوش دادن اینا رو.
بعد هم ایشان تقاضای 10 میلیون دلار اضافه تر را نمود. من بر این اساس این شعر رو گفتم که براتون میخونم. آخر وزیر خارجه آن وعده قانون چه شد؟ پورسانت و شیرینی و دلالی کمیسیون چه شد؟ در تحت تأثیرات خود صفهای دلالان نگر، پس وعده های لطف تو در فوریه در جون چه شد؟ آجدان قضی خانم پری شعبان بی مخ جعفری آن کودتای مخملی از پشت تلویزیون چه شد؟ پشت بلنگوها همه نشر اکاذیب و ریا سر داده ان، اما ز تو گنجینه قارون چه شد؟ محواره ها بازیچه و بنگاه فسق و فاجعه تهمت زنی زیشان ولی قول بوش و شارون چه شد؟ شهزاده ایران زمین آماده بهر سلطنت، اما بگو کاوه کجا آن فر افریدون چه شد؟ چشمک زدن می شد به ملیون گهی رد و بدل، چشمک زدن های تو با اعضای ملیون چه شد؟ مسعود و مریم یار تو، صدام حسین همکار تو، ای ناقلا دیگر نیازت با فراماسون چه شد؟ جیر مواجب در سیاست حکم آب ماهیان، پرماهی از دریای تو حکم سیاسیون چه شد؟ یک بار دیگر اشتباه بار قبلی می کنی، نام مصدق را نگر شاهنشه مقبون چه شد؟ ریگان بزد زیرابی و نیکسون شنا قورباغه‌ای، قورباغه و زیرابی و عاقبت نیکسون چه شد؟ درسی بیاموز از گذشته، تجربه را پیشه کن، قیصر کجا سلطان سلطان عثمانی و ناپلئون چه شد؟ گر تو دخالت میکنی در امر داخلی ما، پس پوزش کابینه آقای کلینتون چه شد؟ بن لادن و القاعده ملا عمر عمال تو، هاشا روابط بین این مافوق و آن مادون چه شد؟ در نطق خود حرفی ز دلداری و یاری گفته ای، پس عشق لیلایی تو با این همه مجنون چه شد؟ در الجزایر گفته ای دیگر قوانین نشکنی، همکاری نزدیک تو با اپوزیسیون چه شد؟ آیا دروئی و دقل هم شد مرام عیسوی؟ روح القدس عیسی سجایای حواریون چه شد؟ گر حق انسان ها چنین باشد که تو دم میزنی، پس گلستان سعدی و جمهور افلاطون چه شد؟ دینار و درهم مرهم و معجون کار کودتا، محواره ها آماده اند آن مرهم و معجون چه شد؟ گر میدهی آن مایه را از زیر میز و روی آن، پس آن حساب بانکتان در شهر واشنگتن چه شد؟ آخر مادام کاندولیسا عیدی آن بیچاره ها، 10 میلیونش باج سیبیل، 75 میلیون چه شد؟ بسیار ممنونم. خب متاسفانه به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. ما نمیتونیم از عهده این سوالات بر بیایم، ولی از دوستانی که سوال میکنن درباره شما ممنون و متشکرم. ولی اونایی که میگن ما حاضریم نمیدونم پول برنامه رو بدیم ولی میخوایم با این آقا مناظره کنیم، تنها شرط برن مناظره با خانم کاندولیسا رایس، تنها راه مناظره اینه که کتاب خونده باشن صفحه به صفحه، همینجوری که ایشون ما استناد میکنیم سوال میکنیم، شما هم استناد کنید و ایراد بگیرید. آقای مهران نژاد خیلی ممنون، ضمناً ممنونم که اون معنی تساهل رو به من دادید و بیشتر این که به اصطلاح ریشه ها رو به من دادید که یاد بگیرم، که یادم اون وقتا فعلا یه چیزی میگفتن بله دیگه، ما میدونید وقتی میریم هنرستان از کلاس دهم دیگه فارسی و ادبیات فارسی به صورت آدمای معمولی نداریم، خیلی یه فارسی خیلی کوچولو
چیز بود. خیلی ممنونم، من مشکلی داشتم سوال کردم و ایشون آمد با ریشه و فعل و فاعل و مفعول به من یاد داد که مفعول به من یاد داد که تساهل از کلمه سهل و آسان میاد. خیلی ممنون که به اصطلاح این مشکلات و سوالات رو برای ما آسون میکنید و امیدوارم دوستان هم قبل از اینکه اعتراض کنن، یاد دکتر طهماسبی به خیر میگفت تأمل کنید، تحمل کنید، مطالعه کنید، بعد صحبت کنید. خیلی ممنون آقای مهران نژاد. لطف علی زیاد، خدا نگهدار. خدا نگهدار. دوستان عزیز، با آقای مهدی مهران نژاد بودیم. کتابشون این هست، ماشین تبلیغات علیه، اجازه بدین چون آدم فوری میخواد بگه جمهوری اسلامی ایران، ولی ایشون نوشته علیه انقلاب اسلامی ایران. من از روز اولم به ایشون گفتم این کتاب رو من تا دیدم و سرتیترش رو خوندم به اصطلاح گفت میدونستم که این سوال در مغز هر خواننده پیش میاد که چرا علیه انقلاب اسلامی ایشون گفته و نگفته علیه جمهوری. و ضمناً اون دوستی که فکر میکنه میلیون ها دلار، هزاران دلار دیگران به ما میدن، ما باز گفتم شما من نمیشناسید. من از روزی که حتی در تلویزیون رنگارنگ بودم، اونجا یک کتابخونه درست کردم، گفتم هر کسی کتاب بفرسه ما اینجا کتاب میذاریم، به اصطلاح مردمی که میان میشینن بشینن کتاب بخونن و اینا، که بعدن خیلی ماجراها هم توش بود که کتاب می آوردن میستن اونجا، طرف میومد حالا با ما مصاحبه کنه، میومد مهمان برنامه باشه، نگاه میکرد ببینه چه کتابی ارزش داره، کتاب رو کش میرفت و میبرد. اینم ما ایرانی ها هستیم دیگه، خارجی که نیست که. من دوست عزیز آقای هوشنگ خان، حالا اگه حقیقی هستی، حقوقی هستی یا قلابی و دروغی هستی، شاعر اما حقیقی، حقوقی، قلابی، دروغی، شما هم اگه کتاب بنویسی، زحمت بکشی، پست کنی کتابو برای من یه نسخهش، من همین جوری تو برنامه نشون میدم، ازت تشکر میکنم که رفتی پستخونه و پستش کردی. و توی آمریکا بهش میگن پلاگ یا پروموت، یعنی دربارش یکی دو دقیقه صحبت میکنم تا به این وسیله از شما تشکر کرده باشم. ولی من میگم آقا شما تصور کن آقای مهران نژاد میلیون ها دلار به ما داده، خب شما بیا با 50 دلار با 100 دلار این کار انجام بده اگه بیزینسمن باهوشی هستی. اگرم نیستی خب دیگه سرتو تو بیزینس این و اون نکن، کارمون خیلی خرابه. اگه من کار تلویزیون رو قطع کنم و برم، اقلن یک جمله سه کلمه‌ای از من موند آقای مهدی مهران نژاد، که هم فعل داره، هم فاعل داره و هم مفعول داره. کارمون خیلی خرابه. روز و روزگار بر شما خوش. برنامه ها رو پی میگیریم با برنامه کانون آوا که دوستان روی یوتیوب هم به صورت بایگانی میذارن، با برنامه خود من و همین. حالا اگه آقای هوشنگ، آقای بهبانی تنبون شکشته باشه بالا بیتونه برنامه اجرا کنه، برنامه اونا رو بذار بازپخش میکنی. کارتون خیلی خرابه. من از ترس میگم کارمون خیلی خرابه که یه جوری بفهمی کارتون خیلی خرابه. این شما، شماره حسابم لازم نیست. این روزا با فیسبوک، با نمیدونم ونمو، با پیپل، با همه چی شما میتونی پول بفرستی. این دروغا رو بریز تو سطل آشغال. خب روز و روزگارتون خوش. خیلی ممنون که با ما بودی. بریم دنبال کار و زندگی. گفت برو فکر نون کن که برنامه های تلویزیون آب است و اونایی که نشستن تلویزیون ها براشون انقلاب کنن، 43 سال نشستید، هر مرضی رو گرفتید. پریروز به یکی از دوستان گفتم که همه دنبال اینن که بشن جزو 100 پولداران جهان، مخصوصا آمریکا. ما جزو 100 نشدیم ولی جزو 1/6 شدیم. حتما میگی این سوربی چقدر پول داره که جزو 1/6؟ نه آقا، 1/6، ببخشید 1%، همین دیگه میشه 1/6، غلط، 1%، بعد 6%. 6% از آمریکایی‌ها ستون فقراتشون اشکال داره، اسپاندایلس، همون خودمونم میگیم دیسک کمر و اینها. این مال ورزش، مال کارهای
غیر عادی که یه دفعه آدم انجام میده بعض وقتا هم تا جوونی اذیتت نمیکنه، بعدا به خاطر سرما، به خاطر شدت آرترایتیس و اینها، آرتوریست تو ایران میگن، اون ممکنه اذیتت کنه. در صورت ما اگر جزو 1% نشدیم با افتخار جزو 6% هستیم. بهترین راهش هم نرمش هست، استراحت هست و تا بدنتون بهتون میگه هی آقا داری از من بار زیاد میکشی، بارو بذار زمین و به بدنت گوش کن. از دوستانی که با ما بودن ممنون، متشکرم. به خاطر تمام اشکالاتی که در برنامه ها از 22 سال پیش بوده تا امروز ازتون عذر میخوام. از همه دوستانی که با ما دوست بودن، نبودن، دشمن بودن، دوست شدن، ممنون و متشکرم. و بهتون گفتم شما باید نادان باشید که به خاطر اختلاف عقیده با یه نفر اون رو دشمن خودتون و خودتون رو دشمن اون بدونید. بیاین با افتخار، با شهامت، با رشادت، با جرأت نظرتون رو بگید. کی میدونه، شاید شما درست بگید و شما اون رهبری باشید که مردم دنبالش هستن و همه غیبن. امام زمان که بنده خدا سالهاست غیب شده، آقای رجوی که 20 سال دیگه غیب شده، رضا پهلوی هم که مثل فیله، زنده و مردش، بودش نبودش هیچ فرقی نمی کنه. مرسی که با ما بودید. این پلیر 1 استودیو رو براتون بذاریم و بریم.